دوستان عزیز، سلام عرض میکنم. اسم من عباس میلانی از طرف دانشگاه استنفورد و گروه ایران شناسی تشریف فرماییتون رو خیر مقدم میگم. قبل از هر چیز باید به خانواده سرکار خانم مهسا امینی تسلیت بگم به خاطر قتل دخترشون. به همه ملت ایران باید این قضیه رو تسلیت گفت. به گمان من به همه آزادی خواهان در هر جای جهان که هستند باید تسلیت گفت، برای اینکه این رخدادی است به گمان من نادر و تاریخی، هم در ایران و هم در جهان. جلسه امشب یا امروز یا هر زمانی که میبینیدش هم برای بزرگداشت و بررسی این رخداد تاریخی است و هم برای معرفی یک کار به گمان من شگفت انگیزی که اهمیت اون هم تاریخی داره. کاری است که خانم مرجان ساتراپی انجام دادن به اسم زن زندگی آزادی. این بخت رو دارم که اعلام بکنم از همین الان در سایت دانشگاه و در سایت های متعدد دیگه ترجمه فارسی این اثر بسیار بسیار جالب که با همکاری حدود 30 نفر تهیه شده و مدیرش و ویراستارش و در واقع نویسنده اصلیش خانم ساتراپی هستن، برای رایگان، برای خوندن رایگان و دانلود رایگان در ایران در اختیار شما خواهد قرار داره. از همه مطبوعات، از همه رسانه ها استدعا میکنم اگر این امکان رو دارید این لینک رو بگذارید که این کتاب بتونه در ایران خونده بشه و مردم ایران بدونن که بعضی از برجسته ترین هنرمندان جهان به همت مرجان ساتراپی برای بزرگداشت این رخداد گرد اومدن و چند ماهی است شبانه روز کار کردن. ترجمه فارسیش مفهوم واقعی در ظرف یک ماه اخیر به معجزه به پایان رسیده. وقتی که صحبت با خانم ساتراپی در مورد برنامه‌ای در سال مورد این کتاب شروع شد، من وقت همکاری با خانم ساتراپی رو در این کتاب داشتم، قرار شد که برای رونماییش یک برنامه بگذاریم که در آن واحد در رسانه ها 2 نفر از مهمترین و کاربلدترین زنان برنامه ساز ایران در مورد این برنامه کتاب صحبت بکنند و به محض اینکه این صحبت آغاز کردیم معلوم بود که این 2 نفر کی هستند. خانم لونا شاد که الان در وایس آف امریکا هستن و سرکار خانم سیما ثابت. با هر دو تماس گرفتیم در همون زمان و قرار شد در امروز روزی برنامه‌ای در مورد این کتاب بسازن و پخش بکنن. خانم شاد برنامه رو ساختند و در این فاصله خانم ثابت استعفا دادند از ایران اینترنشنال. ما ازشون دعوت کردیم که چون این وعده رو به ما داده بودن به وعده وفادار بمونن و ایشون قبول کردن و قبل از این که دعوت کنم مدیریت برنامه رو در دست بگیرن باید یک پوزش هم از خانم مرجان ساتراپی بخوام. من در چند دفعه اخیری که با ایشون در برنامه‌های مختلف بودم ایشون رو ساتراپی خطاب می‌کردم و دیروز خطا پوشیشون به پایان رسید و گفت مرتی که ساتراپی نیست ساتراپه. به هر حال من پوزش میخوام، نگفتم مرتی که ایشون لطف فراوان دارن، ولی من ایشون واقعا پوزش میخوام که اسم ایشون رو به شیوه فرنگی تلفظ میکردم و نه شیوهی که باید. خیلی ازتون پوزش میخوام. سرکار خانم دکتر ثابت. خیلی خیلی ممنونم از فرصتی که دادید آقای میلانی، مثل همیشه لطف دارید. خانم فامیلتون رو چی بگم؟ خانم ساتراپی درست میگم الان؟ ببخشید با این تصحیحی که آقای میلانی کردن یه سر نگران شدم. ما فکر کنم اشتباه کردیم. نه شما درست میگفتین. خیلی متشکرم. مرسی ازتون. خوش آمد میگم به هر دوی شما، خوش آمد میگم به همه اونهایی که به ما پیوستن در این جلسه همراه ما هستند که به همت دانشگاه استنفورد و همت آقای میلانی و خانم ساتراپی عزیز برگزار شده. امروز در روز مهمی دور هم جمع شدیم. سالیاد مهسا ژینا امینی بزرگ است، دختری که دختر ایران بود و پارسال به دست نیروهای گشت ارشاد جمهوری اسلامی کشته شد، جانش رو از دست داد که اتفاق بزرگ و عظیمی رو رقم زد که به یقین یکی از بزرگترین مرگ‌های تاریخ
ایران هست. امروز تقریبا در سراسر شهرهای دنیا اتفاقهای زیادی رقم خورد. ایرانیانی گرد هم آمدند برای گرامی داشت یاد و خاطره ژینای عزیز، مهسا امینی عزیز. در ایران همینجوری که داریم صحبت میکنیم مدام از ایران هم خبرهایی میرسه، هرچند که جمهوری اسلامی همه کار کرد که مانع تجمع مردم بشه. از ساعات اولیه روز لشکرکشی خیابانی نیروهای سرکوب رو داشت که با موتورها و گشت‌های نظامی خودشون تمام میادین و خیابان‌های اصلی خیلی از شهرها رو غرق کرده بودند. در شهر ژینا، مهسا امینی، تمام راه‌های منتهی به آرامستان لایچی رو بستند و صد شهر رو باز کردند که حتی راه‌های غیر مستقیم رو هم به روی مردم ببندن و مردم به دلیل اون آب رودخانه‌ای که جاری است حتی نتونن از کوره راه‌ها خودشون رو برسونن به سر مزار. پدر مهسا رو از ساعات اولیه روز بازداشت کردند، بعد او رو آزاد کردند و بعد تمام خانواده رو در حبس خانگی نگه داشتند. اگرچه این جلسه است برای قدردانی از کار بزرگ خانم سازشافی برای رونمایی از کتاب او، اما من با اجازه شما اگر امکانش باشه در ساعتی که در خدمتتون هستیم که این جلسه احتمالاً 1 ساعت و نیم 2 ساعت طول بکشه، اگر خبر فوری آمد که در همین لحظات در خیابان‌های ایران یا خارج از ایران داشت رخ میداد در این ارتباط، حتما در خدمت میذارم، با شما در میان میذارم. خانم سازشافی اگر اجازه بفرمایید صحبت رو با شما شروع بکنیم. از کتابتون اصلا به ما بگین چی شد که شما اصلا رفتید به سراغ اینکه کتابی در این باره بنویسید؟ والا حقیقتش این هستش که یه دوست ناشر فرانسوی من داشتم که سال بود که میخواست که ما با هم دیگه کار کنیم و طبق معمول من که همیشه در حال نوشتن 1-2 تا کتاب هستم و تا همیشه 20 صفحه اول که می نویسم فکر میکنم که وای چقدر باهوشم و چه شاهکاری آفرینی دارم میکنم اینا. 1-2 هفته میذارم کنار، 2 مرتبه که میخونم میبینم نه خیلی اصلا خوب نیست و همه رو میندازم تو سطل آشغال و این پروسه همینجوری ادامه داره، در نتیجه آخرش هیچی در نمیاد. این دوست فرانسوی من که متاسفانه در این بین درگذشت و من دیگه خسته شدم، بس که گفتم که من ناراحتم و خیلی عصبانی هستم و از اتفاقایی که در ایران میفته و اینا، بیا با هم دیگه یک کتاب درست بکنیم. و گذشته این که پرسپولیس به خاطر اینکه یک کتاب مصور بود خیلی به مردم کمک کردش که درک بکنن که واقعا توی ایران چه اتفاقی افتاده. برای اینکه قبل از الفبا اولین زبان بشریت نقاشی، 20,000 سال پیش مردم نقاشی میکردن. یک رابطه ما با تصویر داریم. تصویر مثلا وقتی که شما صورت یه آدمی رو میکشید که لبخند میزنه، از هر جای دنیا بیاید وقتی لبخند میزنین همون لبخند رو میزنین، یا وقتی که ناراحتین و خیلی چیزای دیگه. و ما تصمیم گرفتیم که یک کتاب، یک رمان مصور درست بکنیم و یواش یواش اینجوری بود که پس باید حتما یه دونه هیئت علمی داشته باشیم، برای اینکه من اصلا نمیتونم بگم که من سواد و یا آنالیز اینو دارم که بتونم تمام این قضایا رو بتونم توضیح بدم. یه آنالیز شخصی دارم ولی این آنالیز شخصی من به روی تحقیقات و روی تفکر هر روزه نیست. یه چیزی هستش مثل یه احساس غریزیه، یه چیزی که بهم میگه این درسته این درست نیست. پس احتیاج به یه هیئت علمی داشتیم. این هیئت علمی مسلما نفر اول دکتر میلانی بود، برای اینکه دانشمندترین همه ما دکتر میلانی هستن، بی‌طرف‌ترین ما همه دکتر میلانی هستن، با وجود تمام به هر چیزی که خودشون اعتقاد دارن با این حال میتونن به صورت عادلانه به هر چیزی قضاوت بکنن و حقیقت رو بگن. نفر دوم فرید وحید بود. فرید وحید یک پسر 31 ساله است که تا 6-7 سال پیش ایران زندگی میکرد و تقریبا از نسل تمام همین جوانایی هستش که رفتن توی خیابون که بیش از 500 نفر از اونها کشته شدن، هزارها نفر از اونها در زندان رفتن، چند 10 نفر 20 نفرشون اعدام شدن، بغیر از اون کسایی که بهشون تجاوز کردن در زندان ها بهشون شکنجه، تحت شکنجه قرار گرفتن. و لازم بود که یک نقطه نظر یک آدم جوان رو داشته باشیم
و بعد لازم بود نقطه نظر یک آدم دیگه هم داشته باشیم که ایرانی نیست، برای که ما به هر حال همه ما خیلی میهم پرستیم در ایران، خیلی ارق ملی در همه ما خیلی قوی هستش و یک نقطه نظر خارجی مهم بود. در نتیجه آقای ژان پییر پرن که رپورتر بزرگ در روزنامه لیبراسیون بود که ایران رو خوب میشناسه، بارها به ایران مسافرت کرده و واقعا ایران رو خوب میشناسه، با ژان پییر پرن هم تماس گرفتم، همه گفتن آره. بعد این بودش که باید پیدا میکردیم قسمت هنری کارو، یک لیست 30 نفره بود، 35 نفر بود از بهترین کارتونیستایی که من کارشون رو دوست داشتم. من برای تک تکشون نامه نوشتم که خیلی خوشحال میشم که توی این کتاب شرکت بکنین. همشون بدون، یعنی واقعا بدون چی میگن استثنا، همشون ایده این کتاب برای خیلی جالب بود، ولی برای بعضی از اینا گفتن آخه ما اونقدر دانش نداریم، نمیدونیم داریم راجع به چی حرف میزنیم، چجوری ما میتونیم اظهار نظر بکنیم راجع به همچین چیزی. یعنی یه سریشون ترسیدن که اگه بخوام بگم ممکنه که یه سری چیزای چرت و پرت بگن، در نتیجه از ترس کار بد نیامدن. ولی توی این هیئتی که ما داریم یه حدود 25% 30% کسایی که شرکت کردن ایرانی هستن و بقیه هاشون همه کارتونیستای درجه 1 دنیا هستن، از اسپاکروکا تا اسکرقبت، لویس ترونتایم، کوکو، کتل و از فرانسه، ایتالیا، اسپانیا. ما شروع کردیم این کتاب رو درست کردن 7 ماه پیش شروع شد که این هم یه معجزه بود که بتونیم یه کتاب 280 صفحه‌ای در عرض 7 ماه با این همه آدم بتونیم درست بکنیم. و برای من این کتاب یک هدف، 2 تا هدف خیلی مهم داشت. اولین چیز این هستش که درسته که سیاستمدارن و کار سیاسی میکنن، مسلماً دلشون خیلی برای مردم ایران نمیسوزه و هیچ کم ازشون انتظار نداره که بیان به جای مردم ایران انقلاب کنن برای ایران. ولی نظر عمومی خیلی اهمیت داره، برای که همین سیاستمدارا احتیاج به رأی مردم دارن. در نتیجه اگه نقطه نظر دنیا مردم عوض بشه، اگه موضوع ایران برای مردم یک کشوری مهم باشه، مسلماً سیاستمدارا مجبور هستن که تن بدن به این. و من خیلی دیدم که واقعا این ماجرای اتفاقی که در ایران، انقلابی که در ایران در عرض 1 سال گذشته تعداده براشون خیلی مهم بود، ولی درک این که واقعا چه اتفاقی افتاده، چه جوری این اتفاق افتاده، از یک طرف این هستش که به خبرنگارا ویزا نمیدن که بتونن برن، یه طرف دیگه وقتی که ویزا میدن خیلی وقتا تنبلن، این خبرنگارا کار درست حسابی انجام نمیدن، که تصمیم گرفتن که ایرانی اینه، حالا ما خودمون رو بکشیم دارم بزنیم، بازم میگن تصمیمی که گرفتن ایرانی این و چیزو نمیشه عوض کرد ازش. درش این یک کتاب بود که بتونه توضیح بده به مردم غیر ایرانی که در عرض این 1 سال چه اتفاقی افتاده و اینو توی پرسپکتیو تاریخی بذاره. و این پرسپکتیو تاریخی کار دکتر میرانی هست که بگه که نهضت زنا مال امروز نیست، که این ماجرا از اساطیر ما تا ادبیات ما تا قیام زنان یعنی رول زنان در 150 سال گذشته از قرةالعین به این طرف چقدر اهمیت داشته. و اینجوری مقیش بزنیم من سوال بعدی بپرسم. خیلی متشکرم. من فکر کنم اگر که لینک رو داشته باشین، من میدونم که شما PDF کتاب رو برای مردم، برای فارسی زبانان به طور مجانی در دسترس گذاشتید و جالبم هست برای اینکه کتاب داره خیلی خوب میفروشه به زبانهای دیگه، ولی در این حال شما حاضر شدید که لینک فارسی این رو مجانی در اختیار عموم قرار بدید. و خب اگر که امکانش باشه همینجا به اشتراک بذارید. منم خودم در صفحه یوتیوب میذارم، میبینم که عملا اگر این لینک رو میذارن، شاید حتی اصلا در ساعتی که داریم حرف میزنیم مردم بتونن ببینن، کسایی که آمدن در این کنفرانس ورق بزنن و همینجوری که داریم راجع به بخش‌های مختلف حرف میزنیم اون صفحات رو ببینن. آقای میلانی عزیز، قبل از اینکه برگردم خدمت شما فقط یه خبر فوری داریم. همین الان میگن که در بعضی از مناطق کرمانشاه مردم به خیابان آمدن، حکومت تیراندازی کرده. ساعتهای پیشین
در سقز تکثیراندازان به جوانی به اسم فردین محمدی، اگر اشتباه نکنم برشک فردین جوادی، اگر اجازه بدین اسمشو کانفرم میکنم، ولی به یک جوان در سقز تیراندازی کردند و او رو هم زخمی کردند. اسمش فردین جعفری است که به دست تکثیراندازها زخمی شده. همین الان هم خبرهایی از تیراندازی در کرمانشاه به مردم هست. همینجوری که داریم حرف میزنیم مردم در خیلی از جاها در خیابان هستند و واقعا اگر خبری بود حتما در ادامه خواهم گفت. آقای میلانی، شما یه بخشی از کتاب رو شما نوشتید، منتها این رو با اسطوره‌های زن ایرانی شروع کردید، آنها که در اساطیر ما به عنوان رهبران کشور، فرماندهان، مادر قهرمانان بودند. زنها از کی وضعشون اینجوری شد که برای اینکه به حقی برسند باید انقلاب کنند؟ من فکر کنم این نقطه عطف برای سرکوب زنان در ادبیات و در واقعیت جامعه ایران آمدن اسلامه. قبل از اسلام زنان ایران بدون شک از آزادی بیشتری برخوردار بودند. این در ادبیات منعکسه، در تاریخ سیاسی ما منعکسه، در اساطیر ما منعکسه. اگر ما شاهنامه رو مثلا به عنوان بخشی از تاریخ خودمون بدونیم، شگفت‌انگیز نقش زنان در شاهنامه. هاتف فردوسی یک زن فرزخیخته فرزانه شرابخور درجه یکی عین خانم ساتراپی. کاملا یعنی انگیزه اصلی رو به فردوسی او میده. از آناهیتا بگیرید تا شاعرایی که در زمان حافظ بودن، با حافظ مراوده داشتن، با عبید مراوده داشتن، تا بیاید قرن 19 خانم ساتراپی اشاره کردن. از قرةالعین بگیرید بیاد انقلاب مشروطه، سیمین بهبهانی، فروغ فرخزاد، سیمین دانشور. و یه پدیده‌ایه که تلاش من و خانم ساتراپی در اون مقدمه که ایشون لطف کردن طرحاشو ایشون کشیدن، اینی که نشون بدیم این جنبش یک نتیجه یک فرایند تاریخیه. هزار زن در طول این قرنها مبارزه کردن، الان به یک جهش کیفی رسیده. جهش کیفی زن زندگی آزادی چنان تغییر ایجاد کرده. به این نکته به نظر من باید توجه کرد. رژیمی که تمام توجیه اخلاق خودشو بر اساس اسلام و قرآن میاره، الان اونقدر در یک سال اخیر کفگیرش به تایید کرده که میگه نه حجاب تو تخت جمشید هم هست. یعنی میدونن دیگه کسی به آیه قرآنی که مثلا تعبیر میکنن، خیلی ها میگن تعبیراشون هم دروغه، یعنی زن زندگی آزادی یک سرکوب تاریخی از زنان رو به عنوان شهروند درجه 2، به عنوان کسی که زندگیش نصف مرد میارزه، در قانون اساسی جمهوری اسلامی برگرفته از قرآنه. زنان گفتن بسه، ما نمیخواییم، ما شهروند تمام قد و تمام تساوی طلب این جامعه هستیم. و کاری که خانم ساتراپی در این کتاب کرده دقیقاً نشون دادن این هست که چطور در عرصه‌های مختلف زندگی تاریخی و زندگی روزمره زنها پیشتازن. و این کار واقعا نمیخوام فقط در مورد خانم ساتراپی صحبت کنم، ولی دقیقه که نگیم کتاب پرسپولیس ساتراپی درخشان ترین وصف موجود از زنان و دختران ایرانه که مبارزه میکنن. چیز نیستن، کسی نیستن که حرف زور بخورن، سرنوشت خودشون رو در دست خودشون میگیرن. من یکی از اولین بارهایی که متوجه شدم این کتاب چقدر درخشانه از مقاله یه دانشجو بود. یه دانشجو خانم کتاب پرسپولیس ساتراپی رو با کتاب لولیتای خانم آذر نفیسی مقایسه کرده بود و نشون داده بود که اینها دوتا چه شکل‌های متفاوتی از ابراز وجود زنانگی در ایران هست. به همین خاطر تلاش این کتاب همونطوری که ایشون گفتن اینه که زمینه تاریخی این جنبش رو نشون بده و شگفتی این کار اینه که چقدر واقعا برجسته ترین هنرمندان و کاریکاتوریستای جهان رو خانم ساتراپی به اعتبار اون وجهی که داره تونسته گرده هم بیاد و به اعتبار وجهی که این جنبش داره گرده هم آورده
و در تقدیر این جنبش و در شناساندنش به کشورهای مختلف. الان به فارسی در اومده ولی 8 تا 9 زبان دیگه هم فکر کنم همین امروز فردا داره در میاد، انگلیسیش هم داره در میاد و یک پدیده جهانی ایجاد کردن که من این بخت رو دارم که همکار کوچیک ایشون در این ماجرا بودن. ببخشید یه لحظه صدای من قطع شد. آقای میلانی عزیز خیلی متشکرم از توضیحاتتون. برای کسایی که همین الان به ما پیوستن فقط اعلام میکنم که لینک این کتاب در بخش چت همین زوم قرار داده شده. اگر کسی مایل هست که کتاب رو به طور رایگان دانلود بکنه و لینک PDF کتاب رو داشته باشن میتونن همین الان نگاه کنن، به خصوص که ما حتما در مورد جزئیات بیشتر در مورد کتاب صحبت خواهیم کرد. خانم ساتراپی شما برای ما تعریف بکنید که اصلا خب اشاره کردید به این که برای این بود که افکار عمومی جهان رو بتونید همراه بکنید با خیزش زن، زندگی آزادی، خیزش انقلابی بزرگی که خب مرزها رو در نوردیده بود. ولی لحظه جرقه این کتاب کی بود؟ چرا اصلا فکر کردین کتاب میخواد؟ ببینید کتاب لازم بود برای اینکه آدم، ما مثلا کارهایی که میتونستیم بکنیم، یعنی نهایت کاری که ما میتونیم اینجا بکنیم این هستش که ما بلندگوی مردم ایران باشیم، صدای مردم ایران رو برسونیم. کار دیگه ای ما نمیتونیم بکنیم و هر کسی دیگه ای هم که ابراز وجود جوری دیگه ای بکنه آدم دروغگویه. اتفاق واقعی داره در ایران میفته. اتفاق واقعی امروز صبح توی زندان اوین با نرگس محمدی و زندانیایی که در زندان اوین هستن همین امروز صبح افتاد. این اتفاق در ایران داره میفته. مردمی هستن که همین الان در کرمانشاه دارن تیر میخورن، جوانایی هستن که دارن کشته میشن. ما می اومدیم حالا یه خورده تظاهرات میکردیم، به خود هارت و هورت میکردیم. حالا این کارا خوب هست ولی یک مدت کوتاهی بعد فراموش میشه. کتاب یک چیزی هستش که میمونه و این کتاب همونجوری که عباس جان گفتن الان ما 11 تا ناشر مختلف داریم از دنیا، ولی برای من خیلی اهمیت داشت برای که این کتابی که الان من بهتون نشون میدم، این کتاب بود. من نمیتونم توصیف بکنم برای ایرانی‌ها که چه اتفاقی در ایران افتاده. منی که توی پاریسم و اگه همچین کاریو بکنم ببخشید ولی اسمش هست گندگوزی. برای که ما اخباریو که دست دوم هستش رو استفاده میکنیم و توضیح میدیم به ایرانی‌ها که چه اتفاقی افتاده. هدف این نیست. هدف ترجمه این کتاب به زبان فارسی این هستش که به ایرانی‌ها بگیم که یادتون نره که شما تنها نیستین. دنیا داره شما رو نگاه میکنه. آرتیستای دنیا، مردم عادی دنیا همه دارن شما رو نگاه میکنن. ولی که این کتاب در ما بهترین آرتیکلایی که میتونستیم توی مجله و روزنامه از لوموند تا نمیدونم تا نوول ابزرواتوار، لوپوان، تمام آرتیکلایی که نوشتن خیلی خیلی از کتاب استقبال کردم. این به خاطر من نیست، این به خاطر زیبایی این جنبشه. چرا این جنبش زیباست؟ برای اینکه زیباترین چیز در دنیا آزادیه، ولی یک چیزی هستش که از آزادی زیباتره، اونم جنگیدن برای آزادیه و ایرانی‌ها دارن برای این آزادی می جنگن و این جنگ زیباترین و شریفترین جنگیه که یک ملتی میتونه داشته باشه. این کتاب به خاطر اینکه داستان ایرانی هست، من نمیتونم داستان ایرانی ها رو ازشون بگیرم بفروشه یک ناشری. این داستان لااقل باید به صورت مجانی در اختیارشون قرار داده بشه، فقط برای اینکه یادشون نره که ما هستیم، ولی ما ایرانی ها فقط نه، همه دنیا هستن. برای که وقتی که شما سارینا هستین، نیکا هستین، مهسا هستین، محمد رضا هستین، محسن هستین، وقتی که میرین توی خیابون، وقتی که اون بسیجی دیوس، وقتی که اون پاسدار دیوس تر از اون بسیجی با چاقو و باتوم و تیر و مسلسل منتظرتون هستش، وقتی که بدونین که دنیا داره نگاهتون میکنه، قوت قلب میگیرین. آقای میلانی، از وقتی که کتاب در اومده چقدر استقبال شده؟ چقدر خود شما فکر میکنید که این میتونه موثر باشه؟ برای اینکه همزمان که داریم راجع به توجه افکار عمومی، خیزش زن، زندگی آزادی و این انقلاب مردم ایران حرف میزنیم و از اهمیتش میگیم، شاهد این هستیم که سیاستمداران پشت سر دارن کارهای دیگه میکنن، با جمهوری اسلامی زد و بس دارن. همین الان که هنوز خون جوانهای ایران تازه است، 1001 جور دیپلماسی نرمش و کرنش رو به کار گرفته جمهوری اسلامی برای اینکه بتونه از هر جایی که میتونه امتیاز بده و در این حال
فضای کشورهای دیپلماسی رو با کشورهای دیگه تلاش بکنه که آسون بکنه. یعنی این افکار عمومیه چقدر میتونه کمک بکنه؟ یعنی خیلی داشتیم، خیلی حمایت مردمی داشتیم در بین شهروندان کشورهای غربی، ولی از یک طرف مقام‌های غربی میگن ما صدای انقلاب شما رو شنیدیم، از اون طرف پشت سر دارن مذاکره میکنن. آمریکا بایدن امروز پیام حمایت میفرسته، از اون طرف میبینیم که پول میفرسته به جمهوری اسلامی و زندانی باش مبادله میکنه. همونطوری که دوباره مرجان خانم گفتن، کشورهای غربی مثل هر کشوری دیگری در پی منافع خودشون. رژیم جمهوری اسلامی از معدود کشورهایی است که رهبریش در وهله اول فقط در فکر بقای خود نکبت حاکمه و اگر هم به خارج از ایران توجه داره، به لبنان توجه داره، به عراق توجه داره، به فلسطین توجه داره، پولا رو اونجا خرج میکنه و برای ایران خرج نمیکنه. بر کشورهای دیگه منافع خودشون رو در نظر دارن. وقتی که این جنبش آغاز شد و جهانگیر شد در مفهوم واقعی، دیدیم که همه کشورهای غربی و حتی روس و چین هم دیگه جرأت دفاع مستقیم از این رژیم رو نداشتن. دیدیم که تمام منادیان این رژیم، تمام دلالان این رژیم، تمام طرفداران نیمه علنی این رژیم سکوت کردن، پس نشستن. جنبش که سرکوب شد، نفاق که در خارج حاکم شد، اختلاف که حاکم شد، اونا فکر کردن این جنبش شاید دوام پذیر نیست. ما باید دقیقاً قدرت این جنبش رو و دوام این جنبش رو و وجود یک ایران دیگری رو که غرب بتونه ببینه، یک ایران دموکراتیک عرفی که زنان در اون برابرن، یهودی و مسلمون و بهایی و ناباور برابرن، کرد و ترک و بلوچ برابرن در یک فضای دموکراتیک. اونا اونو ببینن، به اقتضای منافع خودشون حتما سیاستشون رو عوض میکنن. و کتاب خیلی نقش داره، به خصوص کتابی از جنس همین کتاب مثلا پرسپولیس. من واقعا اول بار که نفوذ مرجان رو در آمریکا متوجه شدم وقتی بود که رفتم برای سخنرانی در یک دبیرستانی در همین نزدیک دانشگاه ما. همه تقریبا دانش آموزان رو جمع کرده بودن، دست هر کدومشون یک پرسپولیس بود. من فکر کردم این به خاطر اون جلسه اینا بهشون کتاب گفتم شما چطور همه پرسپولیس؟ گفت این کتاب درسی ماست، یکی از 10 تا کتابی است که همه در این دبیرستان دارن میخونن. این در سطح وسیع در آمریکا اتفاق افتاده، مطمئنم در فرانسه هم اتفاق افتاده. تردیدی ندارم که این کتاب هم همون کار خواهد شد باش. من ترم دیگه کلاس در همین دانشگاه دارم در مورد سیاست در ایران. قطعا این کتاب رو به عنوان کتاب درسی ازش استفاده خواهم کرد، برای اینکه وصف بسیار دقیق همه جانبه ریشه های تاریخی، قدرت این جنبش، اهمیت زنان و دناعت این رژیم در سرکوب. خود شما خانم ساتراپی، واکنش هایی که در بین مردم گرفتید از دیروز که اومده چی؟ من حالا قبل از اینکه پاسخ بدید فقط بگم که لینک در بخش چت در همین اتاق هست، دوستان میتونن برن نگاه بکنن و همین الان ببینن. کتاب بسیار جالبی است، در این حال که مفاهیم رو سعی کرده خیلی به زبان ساده برای کسانی توضیح بده که در واقع از ایران ممکنه چیز زیادی ندونند. ممکنه دانش اونها در مورد چه میدونم شخص علی خامنه‌ای، در مورد همه آنها که به با جنایت جمهوری اسلامی جانشون رو از دست دادن، در زندان ها بودن، شکنجه شدن، تحقیر شدن، همه اینها در حد خوندن یکی دو تا مقاله باشه، ولی در این کتاب سعی شده که اینها رو به زبان ساده و با تصاویر خیلی جالبی برای مردم نشون بدن. من اگه اجازه بدید برم قبل از اینکه بپردازم به واکنش ها، سراغ خود متنی که تهیه شده بخش مختلفی داره. از سرود خیزش که من اجازه خواستم از آقای میلانی و دوستان دیگری که دستن در کار بودن که ما اصلا این برنامه رو با سرود شروین برایی که شروین حاجی پور برای انقلاب زن زندگی آزادی سرود و خواند و مدت‌های مدید تنها ترانه بزرگ انقلابی همه ما بود. این جلسه رو با اون به پایان خواهیم برد و دوباره خواهیم شنیدش. ولی یکی از بخشایی که خود شما دارید بحث سرود خیزشه. سرود چه اهمیتی داره؟ این رویاها چه اهمیتی داره؟
بدون رویا آینده وجود نداره، بدون رویا امید وجود نداره. در نتیجه مثلا یک بخش از این کتاب راجع به این سرود و انیمیشن فوق‌العاده عالی که شبنم ادیبان یک کلیپ فوق‌العاده عالی درست کرده بود، ما تونستیم که این نقاشی‌ها رو از شبنم بگیریم و بتونیم این سرود رو به تصویر بکشیم، برای که اینو توی اینجا ندیده بودن، به خاطر که به فارسی نمیفهمیدن دقیقاً چیه و بتونیم ترجمهش بکنیم که دقیقاً بفهمن که هر جمله‌ای که شروین خونده ارتباط به چی داره و چی داره توضیح میده. ما خیلی بخشای مختلف دادیم، یعنی اول از مهسا امینی شروع میکنیم، راجع به این سرود حرف میزنیم، راجع به زندان اوین حرف میزنیم، راجع به جمعه سیاه در زاهدان حرف میزنیم، راجع به این دانش آموزایی که مسموم شدن، راجع به اینکه یعنی تحولات یکی یکی بررسی میکنین دیگه، یعنی از مهمترین اتفاقا میرید تا برسید به بزرگ و کوچیک، برای اینکه در این حالی که گفتن این که مثلا سیستم ایران چطور هستش که علی خامنه ای اسمش هست رهبر مملکت، بعد شما دارین یک کسی که اسمش هست رئیس جمهور، ولی رئیس جمهور در واقع یک مترسکی هستش، برای که قبل بین رئیس جمهور و رهبر یک عالمه چیزای دیگه هست که رئیس جمهور کاری نیست در واقعیت در ایران، همه چیز در دست رهبر و بیت و رهبری و تمام اینا. از توضیح میدیم برای خارجی ها خیلی سخت خانم ساترافی، یعنی که توی اون صفحه‌ای که شما علی خامنه رو معرفی میکنید، ببخشید آقای میلانی یک کمی هم طول کشید تا برگردم خدمت شما، ولی در اون صفحه بذارید من بگم حداقل برای مخاطبان که من از صبح دارم این کتاب رو ورق میزنم، واقعا هر یه صفحهش این که توضیح این برای کسی که اصلا هیچ تصوری از این سیستم دیکتاتوری تمامیت‌خواه رهبر محوری که رهبر نماینده خدا بر روی زمین خودش رو میدونه نداره، خیلی باید سخت باشه. یه دونه عکس خدا اون بالا بود سمت راست صفحه که خب یه دونه خدا در روی زمین وجود داره، یه خدا وجود داره، بعد در پایین عکس علی خامنه ایه که خب این نماینده خدا بر روی زمینه، و بعد در کنارش اینه که خیلی خب این علی خامنه ای رهبر جمهوری اسلامیه، یعنی تصور. و بعد در ادامه این میاد به این منتقل میشه که خیلی خوب اینها اگر شما لباستون یه جوری باشه که برخلاف اون چیزی که اینها میگن باشه، یک جور نقد سیاسی حساب میشه و این آدم با اون همه قدرتی داره که به شهر داده شده توی تصاویر قبلی، میتونه قشنگ این رو نقد سیاسی بگیره به خاطر لباسی که پوشیدین، که کما این که مهسا امینی رو برای لباسی که پوشید کشتن. دقیقاً منتها میدونین بغرنشترین این چیزا رو آدم اگه خوب کار بکنه میتونه توضیح بده، بدونین فقط بعد یک زاویه‌ای پیدا بکنه که بتونه با اون زاویه مردم رو بفهمونه بهشون. ساده گفتن خیلی کار میبره، برای اینکه شما یه چیزی که بغرنجه میتونین ادبیات بغرنج بدونین، و مثل کسایی که راجع به فلسفه حرف میزنن تمام ادبیات فلسفه رو بلدن حرف میزنن، ولی اگه بچونین شما فلسفه رو به یه آدمی که فلسفه رو نمیدونه بفهمونین با لغت‌های ساده کار میبره. برای همین هم هستش که ما سعی کردیم تا اونجایی که میتونیم سعی بکنیم که کسی که هیچی رو نمیدونه این کتاب وقتی که تمام این فصل این کتاب رو میخونه، وقتی که کتاب تموم میشه بگی که من فهمیدم. و واقعا امروز من یه برنامه داشتم توی پاریس و کسایی که کتاب الان فقط 2 روزه که چاپ شده، کسایی که کتاب رو خونده بودن گفتن وقتی که ما کتاب رو خوندیم فهمیدیم واقعا چه اتفاقی داره در ایران میفته. واقعا مردم فهمیدن، یعنی به فهم و شعور مردم بودن، نباید توهین کنه. مردم باهوشتر از اون چیزی هستن که ما فکر میکنیم، فقط باید با یک جوری باید باشون صحبت کرد که بتونن بفهمن. یه بخشای اینطوری هست، یه بخش هم هست مثلا عید نوروز رو برای اینا توضیح میده، برای به هر حال عید نوروز ما بین خود ما بهترین سال نو دنیا، عید نوروز اولین روز بهار، اولین روز سال نو، که ملا خیلی دوست ندارن عید نوروز رو، ولی خب به هر حال دیگه یه چیز تاریخی مجبور شدن که گردن بدن بهش. و عید نوروز توی یه خانواده هستش که مادر بزرگ مذهبی، جوونا مدرنن، پدر مادرها بین اون گیر کردن و یک تصویری از جامعه ایران هستش. ما یه جامعه‌ای داریم که
یک جامعه داریم که خیلی همه یه جوری در کنار همدیگه زندگی میکنن. ما یادمون نره ایران، شما از شمال ایران تا جنوب ایران میرین، از آدمای چشم سبز که بهشون به رشته میگن کاسیچوم، یعنی چشم سبز که از قوم کاسیسوها میان که از کنار دریای از کاسپین، از دریای خزر تا جنوب ایران، شما آدمایی داریم با رنگای پوستای مختلف، با رنگای چشم مختلف، با موهای مختلف. یادمون نره که ما توی مملکتی هستیم که 1 میلیون، بیش از 1 میلیون ارمنی آمدن توی، من همیشه پدرم میگفت به من، میگفت بهترین ایرانی ارمنی هستن. و نمیدونم چرا گرمم شده این حرفا رو میزنم، اما انصافا این هستش که ما این مملکتی هستیم که انعطاف داریم. شما نمیتونید این همه، شما در واقع اقوام مختلف وقتی که در ایران داریم که اینا در این همه هزار سال در کنار همدیگه زندگی کردن و یک کشوری به اسم ایران داشتن و این ایرانیت از قومیت همیشه اهمیت بیشتری داشته. پس این مردمی هستن که انعطاف دارن، پس به این مردم میشه اطمینان کرد. تمام این چیزایی هستش که ما سعی کردیم که توضیح بدیم برای خواننده غیر ایرانی که بتونه عظمت و عمق تاریخی و محبت و انعطاف مردم ایرانی بدونه. خیلی ممنونم آقای میلانی. عظمت، عمق تاریخی و انعطاف مردم ایران. یه نکته ای که الان ممکنه خب کام خود ماها رو خیلی تعریف بکنه، این تفاوت و این اختلاف نظری است که خب خیلی میبینیم در بین گروه های مختلف. نمیشه منصف بود و یه نیشگونی هم از خودمون نگیریم، ولی به نظر شما این امکانی هست اصلا براش که به وحدتی برسه؟ ما هیچ وقت بوده در تاریخ که به یک وحدتی رسیده باشیم که بتونیم سرنوشت جمعی رو در دست خودمون بگیریم؟ دوباره من فکر می‌کنم یکی از تبلیغاتی که جمهوری اسلامی خیلی درش مصر هست اینه که بگه ایرانی‌ها قابلیت وحدت ندارن، داخل و خارج امکان وحدت نداره، مردم تغییر نمیخوان. یه عده از مداحان رژیم مثلا همین امروز در دانشگاه ها میگن، در رسانه ها میگن که خیلی از مردم ایران، زنای ایران حجاب میخوان، این جنبش اصلا ریشه خارجیه. این حرفا رو جمهوری اسلامی و مداحانش میگن، ولی به تاریخ نگاه بکنید کدوم کشوری میشناسید به اندازه ایران در قرن 20 انقلاب کرده باشه؟ این انقلاب ها در واقع نشان یک وحدتی در یک مقطعی بوده. در مشروطه حداقل طیفی از روشنفکران عرفی با روشنفکران غیر عرفی و بعضی از خوندهای مترقی اون زمان متحد شدن به یک قانون اساسی نوشتن. در دوران مصدق حداقل قبل از 30 تیر یک وحدت ملی وجود داشت. شاه با مسئله ملی کردن همدلی داشت، مصدق همدلی داشت. در 1979 حالا اون دفعه وحدت به فاجعه انجامید، ولی یه وحدتی ایجاد شد. در 2009 جریان سبز به هر حال یه وحدتی در ایران ایجاد کرد. در تهران 3 میلیون رفتن تظاهرات کردن. در 3 سال اخیر هم دائم مردم مبارزه کردن. واضحه که در شرایط سرکوب و در شرایطی که رژیم میلیون دلار در خارج خرج میکنه، در فضای مجازی خرج میکنه برای اینکه تفرقه بیاندازه، برای اینکه سلطنت طلب رو به جون چپ بندازه، چپ رو به جون مذهبی بندازه، فمینیست رو به جون همه بندازه، همه رو به جون فمینیست بندازه. اینا با ریا و تقیه و دروغ، خود پیروزیایی که از آخونده گفته بود که در دفاع از جمهوری اسلامی هر نوع دروغی جایزه. خب اینا 1001 جور دروغ دارن میگن و عده‌ای در داخل و در خارج به دام این تفرقه میافتن. ولی تاریخی که نگاه بکنید واقعا ملت ایران ملت شگفت انگیزی هستن. ببینید چند ساله، 44 ساله دارن با این رژیم مبارزه میکنن. زنها 43 ساله از روزی که حجاب اجباری شد زنها با اینا شروع کردن مبارزه کردن. کجا میشناسید انقدر مردم کشته داده باشن و امتداد مبارزه؟
اشاره کردید به این جمهوری اسلامی داره خوب خیلی تلاش میکنه. یک بخشی از این کتاب اصلا اختصاص داره به این نحوه اطلاع رسانی کردنی که داره. حالا بخشای مختلفش رو بهش میپردازیم، اما مشخصا یک بخشش از خانم ساتوبی این سوال برای آقای میلانی هست، اگر اجازه بفرمایید توضیحات ایشون رو بشنویم. میدونم این بخش رو شما ننوشتید آقای میلانی، ولی خیلی مهمه باز کردن اون چیزی که در زیر این جنگ روانی جمهوری اسلامی با مردم و با خیزش انقلابی مردم داره اتفاق میفته. این بخش پی دی اف رو لینکش رو گذاشتن، اگر کسی مایل هست خواهش میکنم میتونم باز کنم و نگاه کنن. یه چپتر کتاب هست، یه فصلش هست به اسم آنها شما را زیر نظر دارن. اشاره داره به اینکه رفتارهای حکومت برای کنترل مردم و تفرقه انداختن بین مردم چطوریه. یک آقای جعفری هست که این آقای جعفری نمیدونه باید چیکار کنه. آقای میلانی، شما برای ما توضیح بدید که این بازی جنگ روانی، میس اینفورمیشن و دیس اینفورمیشن یا همین اطلاع رسانی های غلط و گمراه کننده رو جمهوری اسلامی داره چیکار میکنه؟ این نقشش تو ایجاد تفرقه و به هم زدن وحدتی که ما به طور درخشانی شاهدش بودیم که همه ایرانی هایی که تا دیروز از هم ممکن بود بترسن، از هم ابعاد داشته باشن، نخوان با هم روبرو بشن، زیر همه در کنار هم در کنار این انقلاب اومدن. این بازی چیه و چرا میشه هنوز این بازی رو انجام بده جمهوری اسلامی؟ بالاخره بعد از این همه سال، بعد از این همه تجربه تکرار همین مسیر، الان باید یکم به آگاهی های مردم اضافه شده باشه. چگونه است که میشه هنوز بازی دادش؟ ببینید این موضوع هم در این بخشی که شما بهش اشاره میکنید بحث شده و هم در اون بحثی که مرجان و آقای وحید و اون دوست فرانسوی ما و من انجام دادیم و یک گرافیست درجه یک اینها رو در کتاب به تحریر آورده، بخش آخره اونجا این صحبت ما کردیم. ببینید جمهوری اسلامی از چند سو بهره به تبلیغاتی میبره. یکی یک تشکیلات وسیع داره، 10,000 به قول خودشون سایبر جهادیست دارن، پول میگیرن تفرقه ایجاد بکنن، پول میگیرن دروغ بنویسن، پول میگیرن در ویکیپدیا در مورد کسانی که رژیم ازشون خوششون نمیاد دروغ بگن. این یه بخششه. یه بخش دیگه در خارج کسانی هستن که بورسیه‌های رژیم هستن، کسانی هستن که به امید اینکه بهشون ویزا بدن برن یا در یک کنفرانس در ایران شرکت بکنن حرفاشون رو با احتیاط میزنن یا حرفاشون رو به دفاع میزنن. تا انتقاد از جمهوری اسلامی میکنیم که آره ولی فرانسه چی؟ فرانسه هم خب در الجزیره، آره فرانسه هم بگو در الجزیره جنایت کرده، جنایت این رژیم هم بگو. یک عامل دیگه که تو اون جلسه با خانم سترابی چون خیلی دقیق هم اشاره کردن، وحدتی است که بین بعضی از نیروهای چپ خارج، بخشی از به اصطلاح فمینیستا، بسیاری از فمینیستای خارج اومدن از جنبش زن زندگی آزادی دفاع کردن، ولی بسیاری از فمینیستا دفاع نکردن به این بهانه که نه اینا تبلیغات اسرائیل آمریکاست فلانه. هرگز نبوده که چپ در اروپا در آمریکا به این اندازه در مقابل جنایات یک رژیمی سکوت بکنه. در مقابل کشتارهایی که در اروپا میکنن، کدوم کشور در اروپا 140 مخالف خودش رو از دم تیر گذرونده؟ کجان اون چپیایی که به شاه به درستی انتقاد میکردن؟ کجان اون گروه‌های از فلسطینیا بگیر تا حبشه بگیر تا چپ فرانسه تا چپ ایتالیا متحد بودن که نباید این کار بشه؟ درستم بود. ولی الان که این رژیم داره در اروپا دیپلماتاشو تروریست کرده، اون فریاد اعتراض گذاشت از این شبکه گسترده. چرا این گروه های چپ واقعا فاصله نمیگیرن از جمهوری اسلامی؟ مگه شواهد به اندازه کافی قانع کننده نیست برای اینها که این حکومت داره آدم میکشه، این حکومت در زندانهاش داره این همه جنایت انجام میده، این همه بیگناه رو بردار میکنه؟ ببینید مشکلی که هستش این هستش که اینا نمیفهمن که یک تفاوتی بین اسلام و اسلامیسم وجود داره. یعنی اون بخش بسیار
خشن اسلام وجود داره. اینا فکر میکنن که به محض اینکه شما بیاین بگین ما از ایرانیا دفاع میکنیم، در واقع میگن اسلاموفوب، یعنی اسلام ترس ما هستیم و خیلی میترسن که به مسلمونا بر بخوره. شما ببینید این اسلام نباید ازش هراس داشت، اسلامی که اینجوری داره مردم رو میکشه به اسم اسلام اینجوری داره، واقعا هراس داره. ولی مسلما ولی اینا میترسن که بهشون بگن که اینا ضد مسلمون هستن، اگه بخوان طرفداری ما رو بکنن از ضد مسلمونی میترسن. این انتلکتوئلا این هستش، برای که به هر حال موومانای راست افراطی در اروپا الان خیلی زیادن. در فرانسه 35% مردم فرانسه به راست افراطی رای میدن، در حالی که چپیا از اون طرفی افتادن. اینا میگن وای وای مسلمونا عربا رو همه رو باید بکنیم بیرون. اینا میگن ما اگه بگیم ما طرفدار ایرانی هستیم میگن که شما ضد مسلمونید. در نتیجه در واقع چی میگن؟ جرأت اینو ندارن و نمیفهمن تفاوتش. چپا اینطوری هم راستا یه طور دیگه هم بالاخره فمینیستا هم حقیقتشو باید گفت. فمینیستای اینجا هم دهنشون کاملا بسته است، برای که فمینیستای اینجا تا موقعی حرف میزنن که این زن بیچاره ایرانی وای وای گریه کنیم سینه زنی، دلشون میسوزه. وقتی که زن ایرانی میبینن که با موهای باز داره موتور سواری میکنه و با موتورش تیکاف میکنه و روسریشو میسوزونه و 100 برابر از اینا بیشتر جرأت داره، بعد دیگه نمیدونن چی بگن. برای که خیلی وقتا هستش که شما در بدبختی بقیه خوشبختی خودتون رو پیدا میکنید. میگه خب اینا چون خیلی بدبختن وضعیت منم خیلی بد نیست. من توی فمینیستا خیلی اینو دیدم. خب زن ایرانی زنی تو سر خورده بدبخت نیست، درسته که بدبخت هستیم ولی در این حال هم بدبخت نیستیم. بدبخت میدونید که زن ایرانی داره میجنگه، لحظه به لحظه داره میجنگه. همین این زن قوی برای فمینیست فرانسوی زیادی گنده است، نمیتونه ازش دفاع بکنه، نمیدونن چه جوری دفاع کنن. اینا فقط کوزت بینوایان میخوان بدبخت باشه، اینجوری کتک خورده، بعد دوست دارن که ازش دفاع کنن. اصلا قضیه این واقعیت قضیه این هستش. ولی از این طرف من میگم ما هیچ کس، من نمیگم، من خودم از طرف خودم میگم هیچ کس انتظار این نداره که دولت‌های یعنی مثلا اروپایی‌ها در ایران به جای ایرانی‌ها واسه ایرانی‌ها انقلاب بکنن، ولی دلیلی هم نداره که بخوان شهردار تهران که بهش میگن قصاب تهران دعوت بکنن بروکسل. دلیلی نداره که آقای رئیسی دعوت بکنن به آفریقای جنوبی. دلیلی نداره که ایران بشه رئیس فروم حقوق بشر از ماه نوامبر در سازمان ملل. ببینید یه جایی آدم باید یه خود شرم و حیا داشته باشه. یعنی یه جایی هستش نمیاین انقلاب کنید با ما هوایمان رو ندارین، آخر این کارا رو نکنید. ولی به هر حال اصل قضیه این هستش که حالا اینا هر کاری بکنن. انقلاب در ایران داره اتفاق میفته. امروز من توی جلسه‌ای که بود که از ایرانی‌ها بود به نفع هیچ کس نیست که دولت ایران بره. به نفع کیه؟ میدونیم که نفع کیه؟ به نفع ایرانی. و این متعلق به ماست و این ما هستیم که میتونیم اینو عوض بکنیم. و ما که میگم ما ایرانیای داخل خارج، ایرانیایی که داخل ایران هستن و ما تا حدی که میتونیم، من در حد خودم تا اونجایی که میتونم سعی میکنم که صداشون رو برسونم. ایرانیایی که خیلی بیشتر جون خودشون رو گذاشتن در مقابل فداکاریایی که ایرانی‌ها در ایران میکنن. ما پشه نیستیم، هیچی نیستیم، ما فقط بلندگوییم. این کتابم فقط یه بلندگوییه که یه فرمی داره، فقط اینجوری نیست که یه داد بزنیم، مثل یه بلندگوییه که میمونه، میشه باهاش یه خود طولانی‌تر این صدا رو رسوند. من یه نکته خانم ببینید، از وقتی که این کتاب پخش شده در فرانسه، من بعید میدونم هیچ کتاب دیگری در مورد ایران، هیچ کتاب دیگری، خانم ساتراپی میتونم منو تصدیق کنن، از لوموند و لیبراسیون، هر کسی که روزنامه‌ای هست در اونجا در این 48 ساعت در موقعش نقد نوشته. لوموند یه صفحه کامل در موردش نوشته، به خانم ساتراپی مصاحبه کرد. رادیو فرانسه یه بخش کوتاهی از این مصاحبه رو گذاشته. BBC، ایران اینترنشنال، هیچ کدوم از اینا، من و تو، هیچ کدوم از اینا تا به حال در مورد این کتاب این مطلبی ننوشتن. موفق ترین زن هنرمند ایران در خارج که مرجان ساتراپی فیلمسازه
کتاباش در سطح بی‌نهایت شگفت‌انگیزی چاپ شده، ترجمه شده. اومده یک کتاب در مورد زن زندگی آزادی نوشته، روز زن زندگی آزادی هم داره پخش مجانیش میکنه برای ایرانیان. چطور روزنامه‌ها نمی‌نویسن؟ چطور مطبوعات نمی‌نویسن؟ ما به فمینیست‌ها باید ایراد بگیریم، حتما هم باید بگیریم، ولی به خودمون هم باید بگیم برای کدوم اتفاقی میشه تصور کرد که حداقل مستحق یک برنامه جدی در این روز چیزا نیست. به مردم ایران بگه که بابا یه عده‌ای در اونجا نشستن، در فکر شما هستن و یک کار اساسی کردن، الان هم در اختیار شماست. همین الان نکردن. تا اونجایی که من میدونم، تا قبل از این برنامه هم چک کردم، رادیو فرانسه تنها جایی بود که من دیدم، اونم بخشی از کوتاهی از مصاحبه لوموندو به خانم ساتراپی گذاشته. حالا امیدوارم تو روزهای آینده یا به هر حال یکی دو روز بعد رسانه‌های مختلف ایرانی فارسی زبان برن سراغ این موضوع، حتما هم خواهند رفت. من حالا حس می‌ذارم امروز خبر زیاد بوده، شاید نشده، ولی درست می‌فرمایید، نکته مهمی است. ولی امروز سراسر دنیا تقریبا مراسم بود، همه شهرهای بزرگ دنیا ایرانی‌ها دور هم جمع شده بودن. همین ساعتی پیش خبر آمد که مردم در عراق در خیابان شعار مرگ بر سپاهی، مرگ بر خمینی و مرگ بر خامنه‌ای سر دادند. ساعتی پیش خبر آمده بود از اینکه در خیابان‌ها در کرمانشاه به مردم تیراندازی کردن و مردم در خیابان بودند برای اعتراض. خبر دیگری هم باشه حتما اعلام می‌کنیم. من برای اونها که به ما در وسط جلسه پیوستن بعد از شروع اعلام می‌کنم که خانم ساتراپی یک کتابی برای زن زندگی آزادی و خیزش انقلابی مردم ایران نوشتند با همکاری نویسندگان و تصویرنگاران یا کارتونیست های ایرانی و غیر ایرانی، آقای میلانی و چند تن دیگر از نویسندگان و همینطور توکان نیستانی، مانای نیستانی. خودتون بگه خانم ساتراپی، بقیه کسایی که به عنوان نویسنده، شبنم ادیبان و کارتونیست های فرانسوی، ایتالیایی، اسپانیایی اگر اشتباه نکنم، یعنی فرانسوی، ایتالیایی، اسپانیایی، آرژانتینی، بالاخره تو باز گذاشتیم که حد اکثر شرکت بکنن. ولی خب نتیجهش رو ما الان میبینیم و میگم واقعا افکار عمومی اگه بتونیم یه خورده افکار عمومی اینجا رو با یه کتاب عوض بکنیم، خب خودش یه چیز خوبی هستش. یعنی میگم مهمترین چیز برای من این بود، از اول یک وقتی که با صوفی با ناشرم اول حرف زدم، گفتم من فقط یک شرط دارم، این هستش که وقتی که کتاب چاپ شد باید به صورت مجانی در اختیار ایرانیا باشه. همین الان یک کتاب رو من دیدم خانم سراج از همکاران آقای میلانی دوباره منتشر کردند در صفحه چت. اگر که حاضرین مایل هستن میتونن لینک این کتاب PDF رو که به طور مجانی قابل دانلود کردن هست دسترسی بهش داشته باشن ببینن. آقای میلانی برمیگردم به شما، ببخشید یکم هم طول کشید. نمیدونم جلسه پرسش و پاسخ ما قراره کی شروع بکنیم؟ یه ساعتی هم اگر دوستان از پشت سر به من بدن و من بدونم که کی باید جلسه پرسش و پاسخ رو شروع کنیم خوبه، به خاطر اینکه 2 سوال به دستم رسیده ولی ما هنوز به نصفه کتابم نرسیدیم. یه ذره تون بریم جلو، خیلی مثل اینکه بیس سرعتمون کمه. شما اشاره کردید آقای میلانی به بحث تلاش‌های جمهوری اسلامی برای اینکه بین مردم تفرقه بندازه. در این کتاب در همون بخش آنها شما رو زیر نظر دارن داره توضیح میده که عملا چطور آدم‌ها رو از جدایی طلبی و تفرقه میترسونند. با این باید چگونه رفتار کرد؟ با این برچسب‌هایی که جمهوری اسلامی میزنه به افراد و شخصیت‌ها باید چیکار کرد؟ کجا باید خطر رو جدی گرفت؟ کجا باید فهمید که اینها سایبری هستن که دارن اینو میگن؟ یعنی یک راه سازوکارهایی ممکنه اونهایی که به هر حال وارد هستند به این موارد بدونن، ولی برای آدم‌های عادی اینهایی که در این ور اونور منتشر میکنن رو چطور باید تشخیص داد؟ چی و چجور باید فهمید که این پشت این اطلاعاتی که داره میاد کیه؟ چیه؟ اولا رسم هر کار انتقادیه که آدم هر چیزی که میشنوه و میخونه، از جمله هر کلمه‌ای که من در این نشست گفتم، بینندگان عزیز، شنوندگان عزیز باید به دیده شک نگاه کنن و اگر دیدن مصادیق دیگری در تاییدش هست بپذیرن.
انسان ها از منظر خودشون، حتی اونایی که با دقت کامل علمی هم سعی میکنن صحبت بکنن، از منظر خودشون میگن. به همین خاطر شک اوله. وقتی هم که در مورد جمهوری اسلامی صحبت میکنید، شک باید دوچندان باشه، برای اینکه این رژیمی است که خودش میگه من ریا حقمه، میگه من ریا کردن با دشمن حقمه، میگه من تقیه حقمه، وظیفمه، دروغ بگم وظیفمه. به همین خاطر هر چیزی که در میاد، چه مخالفین چه خود رژیم، به دیده شک نگاه کنید. ولی خانم ساتراپی به نکته مهمی اشاره کردن. ببینید 3000 سال حدوداً ایران در همین جایی که هست، به رغم حمله عرب، حمله یونانی، حمله سلجوقی، حمله غربی، حمله روس که بیش از هر کشور دیگر از ایران زمین برده، 1/3 ایران رو خورده، تزارخورش کرده، ایران مونده. ایرانیت همونطوری که خانم ساتراپی گفتن یه چیزی هست. ما در عین اینکه باید هوشیار باشیم، باید این رو هم بدونیم که یه چیزی در این مملکت هست که ارزش حفظ داشته. بسیاری از هم میهنان کرد ما همین امروز به من میگن، به ما میگن که ما بخشی از جامعه ایران هستیم، ما حقوق خودمون رو میخوایم و باید هم بخوایم، ولی در چارچوب یک ایران دموکراتیک عرفی. چند تا پیام به دست من رسیده، حالا تو این فاصله اونها رو هم مطرح میکنم. دوستان میگن که لینک دانلود کتاب در دراپ باکس محدودیت دانلود داره و ممکنه که در روزانه به یک حداکثر دسترسی برسه. اگه لینک کار نمیکنه لطفاً دوباره امتحان کنید. ترجمه فارسی کتاب زن زندگی آزادی، کاری که خانم ساتراپی خیلی زحمت کشیدن با همراهی آقای میلانی و دیگرانی که ایرانی و غیر ایرانی تلاش کردن. الان لینکش هست توی بخش چت، میتونین ببینین. این کتاب به زبان فرانسوی و سایر زبان‌ها از سوی ناشر در دسترسه. لینکش رو در اتاق چت در همین بخش چت گذاشتیم. در پروفایل اینستاگرام خانم ساتراپی، آقای میلانی، من هم خودم بعد از برنامه لینک رو در صفحه اینستاگرام خودم خواهم گذاشت. میتونید از اونجا هم بهش دسترسی پیدا بکنید و همینطور برنامه مطالعات ایرانی دانشگاه استنفورد. همه اینجاها لینک این کتاب خواهد بود. بذارید اونایی که اینجا هستن میتونن بدن و بعد اگر که محبت کنید با دوستانتون هم به اشتراک بذارید، خیلی خیلی خوشحال خواهید کرد ما رو. به اضافه اینکه این من یادآوری فقط بکنم، این برای مخاطب غیر ایرانی نوشته شده، برای اینه که این در واقع ترجمه فارسیش برای ایرانی هاست که بدونن چه کاری در انجام هست. ممکنه بعضی از توضیحاتش خیلی بدیهی به نظر برسه، ممکنه براتون جالب باشه، ولی مخاطب کسی است که تقریبا چیز زیادی ممکنه از جزئیات روابط قدرت در بین در دستگاه جمهوری اسلامی ندونه، از سپاه پاسداران ندونه، از امپراتوری قدرت علی خامنه‌ای ندونه. این برای اوناست. آقای میلانی، قبل از اینکه برم سراغ سوالا، فقط یک نکته، شما به اسلام اشاره کردید، خانم ساتراپی هم به اسلام اشاره کردن. یکی از سوالام در مورد همینه که نوشته آیا واقعا اینها مسلمون هستن؟ احتمالاً منظورش به ما ستاست. ولی شما توی بخش کمی تاریخ که خودتون نوشتید، اسلام رو اصلا مسبب 3 موج بزرگ مهاجرت ایرانیان میدونید. اسلام اصلا برای ایران با ایران چیکار کرده، به خصوص این اسلام افراطی ایدئولوژیکی که اینها تلاش میکنند؟ ببینید، پاسخ منصفانه به این سوال بسیار اساسی، بسیار دشواره، ولی در این که 3 موج مهم مهاجرت در تاریخ ایران مستقیما در نتیجه افراطگری های اسلامیون بوده شکی نیست. موج اول با حمله عرب به ایرانه و تعداد زیادی از زرتشتی‌ها فرار میکنن، تعداد زیادی به چین میرن، به جاهای مختلف میرن. موج دوم وقتی که صفویه میان و یک موج دیگری پدید میاد، و موج سوم که شاید به گمان من از لحاظ آماری بزرگترین مهاجرت تاریخ ایرانه، در نتیجه برآمدن جمهوری اسلامی است. برای اینکه الان نزدیک 10% جامعه ایران در خارج از ایران زندگی میکنن. در دوران مشروطه ما داشتیم که 10,000 کارگر میرفتن اونور مرز تو روسیه، تو مثلا باکو کار میکردن، ولی اینا کارگرهای این مهاجرت ریشه‌کن در نتیجه همین قضیه است، رفتن به
دوستان، ولی تمام یعنی بخشی از تجربه تاریخی ما با اسلام اینه که اینا سعی کردن ایرانیت رو از بین ببرن و این متجقه‌ای که هست که سر به شکسته در واقع زرتشته نشون این است که ایران نمیشکنه. 1400 سال شما سعی کردید عید نوروز رو از بین ببرید. از آغاز حمله عرب به ایران سعی کردن عید نوروز از بین ببرن. هر روز موندگارتر شده. جمهوری اسلامی هم دیگه چیزش کرده. به همین خاطر ولی این جنبه های منفیشه، ولی خب ما حافظ و سعدی رو هم داریم که به هر حال بخشی از این سنت جنبه های عقلانی رو سعی کردن بگیرن و به نوعی آشتی بدن با این افراطیگری. در خود دوران ما آقای خمینی تجسم ضد انقلاب دین در تشیع هست. تمام تلاش‌هایی که در قرن 20 شد برای اینکه یک تشیع آشتی کرده با تجدد ایجاد بشه، از سنگلجی بگیرید تا حکمی زاده بگیرید تا ناینی بگیرید، اینها دشمنش بودن. آقای خمینی بود که گفت اسلام به گریه زنده است. این حرفا، این خردگرایی، این واگذاشتن، نمیدونم سینه زدن، این همه دشمنی اسلامه. به همین خاطر یک پدیده پیچیده‌ایه، ولی اون جنبه افراطیش چیزی جز نکبت برای ایران نیاورده بود. و واقعا من فکر می‌کنم جنبه افراطی بسیار مهمه که راجبش صحبت بکنیم، بلکه واقعا ماجرای افراط در این قضیه است. شما ببینید الان توی جمعیتی که سکولاریست در ایران میخوان، فقط آدمای سکولار که شبیه من و شما هستن نیستن. شما کسی هم داریم به اسم فاطمه سپهری، زن شهید جنگی، چادری هستش، بسیار مذهبی، تمام اینا. اونم دلش میخواد که جمهوری اسلامی ایران برپا بیفته. ماجرای اسلام افراطی، ماجرای اسلام و مسلمان بودن نیست. هر کی میخواد مسلمان باشه. یه کسایی این چند وقت شاهد بودیم که روسری هاشون رو برداشتن یا روسری هاشون رو باز کردن که همه سالیان سال ما گوهر عشقی رو چرا یاد نکنیم ازش؟ گوهر عشق، همه اینا رو بخواید در نظر بگیریم. ماجرای افراطه. شما ببینید جمهوری اسلامی ایران حتی ارتشی که درست کرد بعد از انقلاب اسمش هست سپاه پاسداران جمهوری اسلامی. اسمش انقلاب اسلامی. یعنی اینها هستن برای اینکه انقلاب اسلامی رو پاس بدارن. اسمش نیست سپاه پاسداران ایران. شما چجوری ارتشی دارین که انقلاب اسلامی درش مهمتر هستش از وقت ایران؟ اینا چجوری خودشون رو ایرانی میدونن؟ در واقعیت امر این هستش که نه برای پاسداران نه برای جمهوری اسلامی ایران اصلا اهمیتی نداره. تنها چیزی که برایشون مهم هستش این امت شیعه است. حالا این امت شیعه کی هست، چی هست، کجا هست، ایرانیت برای اونها اهمیت نداره. درصد که توی ایرانی‌ها حتی اونایی که بسیار معتقدن مسلمان هستن قبل از همه چیز ایرانی هستن و اونها هم دلشون میخواد که جمهوری اسلامی ایران بره. قضیه افراطه. قضیه این نیست که مسلمان باشه یا نباشه. بسیار خوب. آقای میلانی، در بخشی از این کتاب چهره‌هایی برای تاریخ هستن. من دیگه سعی میکنم یواش یواش صحبت رو جمع بکنم که برسیم سوالهایی که شرکت کنندگان فرستادن رو مطرح بکنیم. توی چهره‌هایی برای تاریخ از نیلوفر حامدی و الهه محمدی یاد شده، خبرنگار شرق، و همینطور الهه محمدی که خبرنگار روزنامه هم‌میهن بود. یکی در بیمارستان کسری پوشش داد و اون عکس رو از پدر و مادر بزرگ مهسا ژینا امینی گذاشت، و دیگری الهه محمدی بود که به سقز رفت و از مراسم دفن ژینای معصوم گزارش گرفت و بر روزنامه هم‌میهن فرستاد. نازینا معروفیان روزنامه‌نگار دیگری بود که او هم با پدر مهسا امجد امینی صحبت کرد. او رو هم خیلی اذیت کردن و مدامی در این مدت در بازداشت بود نبود و نیلوفر و الهه هنوز در بازداشتن. از خدانور لجه‌ای نام برده شده، کسی که در جامعه خونین زاهدان در 8 مهر ماه جانش رو به همراه بیش از 100 نفر دیگر از دست داد. کسانی که در اون روز کشته شدن و یا کسانی که بعدها بر اثر اون زخم‌ها کشته شدند. عکسی از خدانور لجه‌ای هست که همه جا جزو خاطره جمعی ایرانیان شده که این با لیوان آبی رو جلوی این گذاشتن. ظاهرا این عکس برمیگرده به یک دستگیری پیشین
که ماموران پاسگاه میخواستن اون رو تحقیر بکنن و اون رو تشنه به یک میله بستن که این اصلا خودش یک نماد شد در خیزش انقلابی. خدانور 10 مهر ماه 74 دنیا آمد. 8 مهر ماه 1401 به دست نیروی جمهوری اسلامی کشته شد. نیکا شاکرمی همین امروز خبر آمد مزار نیکا رو شکستند. آتش دانشی خانواده او روشن کرده بودند به یاد او برای روشن نگه داشتن شعله آگاهی و دانش اون رو خاموش کردند، سوزوندن. من لااقل تا لحظه‌ای که وارد این جلسه شدم منتظر بودم ببینم عکسی میاد یا نه. خانواده حدیث نجفی رو گرفتن. اینها کسانی هستند که نامشون برای ابد واقعا در تاریخ میمونه و از اینها نام برده شده. از دیگر کسانی که نام بردین اینجا اگر اجازه بدین من بگم برای اینکه یاد و خاطره اینها رو امروز گرامی بداریم در روزی که سالیاد قتل مهسا جینا امینی هست. آیدا رستمی امروز برادرش رو دستگیر کردن. حدیث نجفی دختری بود که به واسطه شرکت در مراسم 40مش 2 نفر رو جمهوری اسلامی کشت و اعدام کرد که از تصاویر خیلی معروفی که به خاطرمون سپردیم اون گفته مجید رضا رهنورد هست اگر اشتباه نکنم که گفته بود بر مزار من قرآن نخونید، گریه نکنید، آهنگ شاد پخش کنید، شاد باشید. این رو جمهوری اسلامی برای ترس و ارعاب گذاشت ولی واقعا یک مانیفستی بود از کسی که دارن میبرنش با دست شکسته، معلوم شکنجه شده ولی با این حال با شجاعت وای میسه اون چیزی که میخواد میگه و تو این مشخصا میگه که آقا نماز نخونید، قرآن نخونید. خط میکشه روی اون اسلام سیاسی ایدئولوژیکی که اینها میخوان در حلقوم مردم فرو کنن. خانم ساچاپیش به عنوان پایانی ترین بخش صحبت در مورد کتاب خود شما بگید کدوم بخشش برای خود شما جالبتر بود، مهمتر بود، چه نکته رو من باید اشاره میکردم اشاره نکردم، اگر چیزی هست که میخواد بگید به عنوان یک جمع‌بندی کلی بفرمایید. والا من فکر می‌کنم تمام قسمت‌های کتاب همشون جالب هستش. یعنی کل کتاب هستش که یک پرسپکتیو، یک دورنما یا میده از کل جریانی که در ایران داره اتفاق میفته. برای من هر فصل این کتابو یک هنرمندی روش کار کرده، 2 تا آدم دانشمند باهاش کار کردن. تمام این فصل کتاب برای من جالب هست. فکر می‌کنم شما راجبش همه چیز حرف زدین. شما انقدر روزنامه‌نگار، خبرنگار فوق‌العاده‌ای هستید که احتیاج به من ندارید که من جمع‌بندی کنم. شما خودتون خیلی بهتر از من جمع‌بندی کردین. خیلی ممنون. شما خیلی لطف دارید. فقط من قبل از اینکه برم سراغ آقای میلانی یک خبر فوری دیگری آمده، این رو هم بگم خدمتتون. نتورک شبکه حقوق بشر کردستان اعلام کرده که غروب امروز شنبه 25 شهریور با وجود حضور گسترده نیروهای یگان ویژه و سپاه پاسداران در خیابان شهرهای مختلف، گزارش‌های دریافتی از مهاباد، سنندج، مریوان و کرمانشاه شکلگیری تجمع اعتراضی در این شهرها رو روایت کرده و تایید کرده. خیابان مهاباد به نظر میرسه که یک کسی زخمی شده و تیر خودآرزی من هنوز تایید نمی‌کنم، یکی از کامنت‌هایی که توی همین پست گذاشتن. آقای میلانی شما اگر نکته‌ای هست که مایل هستید بهش اشاره کنید بفرمایید وگرنه که من برم سراغ سوال. حتما. در اینکه یاد این کسانی که کشته شدن یا زیر شکنجه بودن مهمه و کتاب بخشیش مثلا برای همین دیگه زن، زندگی، آزادی، تصویر مهسا. ولی یه نکته دیگر هم باید یادمون باشه، 10,000 نفر به گفته خود این رژیم در سال اخیر به زندان افتادن. وقتی که خامنه‌ای گفت، یکی از مرده خامنه‌ای گفت 70,000 نفر رو ایشون عفو کرده. چند هزار نفر گرفتن که 70,000 نفر رو عفو کرده. هر کدوم از اینا یک انسانن، یک فرزند یک کسی هستن، همسر یک کسی هستن، معشوق یک کسی هستن، پدر یک کسی هستن. زندگی های اینا رو داغون کردن. چند هزار دانشجو اینها محروم کردن در این سال. چند 10 استاد رو در همین چند هفته محروم کردن. اینها چند 100,000 در همین سال اخیر طبیب و مهندس و استاد از ایران رفتن. چه بهای ملت ایران بده؟
برای اینکه این نکبت پایان بگیره، برای اینکه این رژیم بفهمه در شکل کنونی به عنوان ولایت فقیه، به عنوان حکومت آخوندیزم محلی از اعراب در تاریخ ایران نداره، نمیتونه مسائل ایران رو حل بکنه. مردم نگفتند و میگن تا چقدر میکشید، تا چقدر محروم میکنید، تا چقدر افسرده میکنید. خودشون میگن 1/3 مردم افسرده هستند، میگن 1/3 مردم در سطح فقر مطلق زندگی میکنند. ما این اسامی رو یاد میکنیم، ولی از این اجحاف و بی‌عدالتی و ظلم و خشونت بدی که در سطح روزمره اتفاق میفته، هر دختری که با شجاعت میاد در خیابون روسریش رو سرش نمیکنه، این جون خودش رو داره در دست میگیره. حداقل کتکش ممکنه بزنن، ماشینش رو ضبط بکنن، از دانشگاه بیرون بکنن. اینها هیچ جا در آمار نمیاد، ولی شدیدترین و مذمومترین شکل خشونت این رژیمه به نظر من. بسیار خوب، خیلی متشکرم. اگر اجازه بفرمایید پس بریم سراغ پیام هایی که از گزار گرفتیم. اگر دوستان پشت سر یه آمارم به من بده، من نمیتونم ببینم که الان چند نفر حضور دارن. خانم ساچاپی، اول یه دعوت گرفتیم برای تور کتابتون به آمریکا. یکی از دوستان به زبان انگلیسی نوشته که آیا برنامه‌ای برای برگزاری توی کتاب در آمریکا دارید یا ندارید؟ اگر که دارید خیلی هم خوشحال میشن که شما رو در واقع میزبانتون باشند و از شما دعوت کردن. البته من نمیدونم که شهروند عادی هستند یا از طرف مؤسسه‌ای دارن باهاتون تماس میگیرن، ولی خوبه که توضیحات بیشتر رو در چت بنویسید برای همکارانم که اگه لازم باشه با خانم ساچاپی در میان بذارم. یک سوال دیگر هم به زبان فارسی گرفتم آقای میلانی، فکر کنم شما جواب بدید، که دارن میگن از وحدت گفتن بدون اینکه چارچوب‌های دموکراتیک مشخصی رو در موردش عملاً مطرح کرده باشیم ممکنه که خطرناک باشه. ببینید که در 1978 یا سال انقلاب 57 چه کردند؟ وحدت بود، اما در نهایت یک سرنوشت بدتری رقم خورد و یک حکومت تمامیت خواه توتالیتر آدمکشی آمد. البته اینا من از خودم میگم آدمکش و اینا رو من میگم تو سوال نبود ولی آمد سر کار. حالا چه باید کرد که این وحدت به یک ختم به خیر بشه، به یک آینده بهتر منجر بشه؟ اولا در مورد برنامه چاپ انگلیسی کتاب و از خانم ساتراپی و از ناشر کتاب دعوت کرده بودیم از که وقتی کتاب به انگلیسی در میاد در دانشگاه مراسم رونمایی براش بگذاریم و ایشون هم پذیرفتن. یعنی تور آمریکا رو میفرمایید با استنفورد شروع میکنن؟ شروع هم نکنن، انتخابش به عهده خود ایشونه، ولی ما در دانشگاه استنفورد دعوت کردیم. ما جرئت نمی‌کنیم برای خانم ساتراپی آغاز و انجام برنامه رو تعیین کنیم. ما فقط میگیم اینجا اگه تشریف بیارید منت بر ما میگذارید و دعوت ما رو پذیرفتن. ناشر هم پذیرفته، قطعا اینجا جلسه خواهیم گذاشت و امیدوارم در همه دانشگاه‌ها بگذارن، برای اینکه این کتاب باید به نظر من در انگلیسی در سطح وسیعی حتما خونده خواهد شد، من تردید ندارم، ولی ما میتونیم کمکش بکنیم زودتر به اون قضیه برسه. ببینید هیچ یک نفری نمیتونه چارچوب اون وحدت رو تعیین بکنه. به نظر من قطعا نسل جدید، دو نسل بعد از نسل ما که سر یک تصور واهی از اینکه خمینی میاد و یک رهبر دموکراتیک میشه یا میره کنار یا آخوندار میره کنار یا چپیا میتونن بزنش کنار، با این تصور واهی نسل جدید دیگه نمیکنه انقلاب. تفاوت این نسل جدید، این دو نسل جدید، این 60 ها و 70 ها و 80 ها، اینی که توهم زده 90 ها هم هستن آقای میلانی. 90 ها شیمیایی کردن. من داشتم اونایی میگفتم که به چیز سیاسی رسیدن دیگه. 90 ها هم البته درست میگید، الان تو دبستان هم انقلاب میکنن علیه وضع. اونها خودشون به گمان من این جامعه ایران، دوباره من خود حرف خانم ساتراپی رو نقل میکنم، جامعه ایران رو نباید کم گرفت. یه بلوغ عظیم این جامعه داره. جامعه ایران از رهبران سیاسیش خیلی بلوغش زیادتره به گمان من. به همین خاطر دیگه فریب این که دور یک شخصیتی جمع بشیم، دور یک شعار کلی جمع بشیم، فریب اونو نمیخورن. برنامه میخوان برنامه‌ای بشه که برای گذار از امروز به فردا
تدارکی بشه. خیلی‌ها در داخل ایران، خیلی‌ها در خارج ایران دقیقاً دارن فکر میکنن، فکر جدی عملی علمی این گذار چگونه صورت بگیره و به گمان من به تدریج حتما میشه. من در جایگاهی نیستم که اون چارچوب رو تعیین کنم. نه، به یک چیز دیگه ای هم که باید بهش اضافه کرد هستش که مردم الان مردم 44 سال پیش نیستن. جامعه ایران جامعه 44 سال پیش نیست. سال 1357 60% مردم ایران بی سواد بودن. اینو یادمون نره. الان فقط 60% دانشگاه دختران. دقیقاً بیشتر از 80% مردم با سوادن. این یک تفاوت عمده است. یک تفاوت عمده دیگه این هستش که من با جوانای ایرانی حرف میزنم. وقتی که یک جوانی توی مشهد برمیگرده میگه موی زن ایرانی منو تحریک نمیکنه برای اینکه زن ایرانی خواهر منه، این مرد ایرانی 44 سال پیش نیستش. یادمون نره که وقتی که به علیه حجاب نسل مادر من رفتن تظاهرات کردن، چپای ایران گفتن که این اصلا مشکل ما نیست، اصلا سپورت نکردن، گفتن این مشکل این تفاوت طبقاتی یادشون رفت این بین که حقوق زن حقوق جامعه است. این جامعه متحول شده. جوانای امروز اول از همه به امکان یعنی آگاه هستن. موقعی که من بچه بودم هرچی به ما میگفتم ما باور میکردیم. الان با اینترنت با همه دنیا اینا به تماس دارن. ما فقط میگم بیشتر از 80% مردم با سواد در این درجه مقایسه کردن امروز ایران با ایران امروز با ایران 44 سال پیش حتی از لحاظ جامعه شناسی اصلا غیر قابل مقایسه است. ما در دو تا جامعه مختلف داریم حرف میزنیم. برای همین هم که میتونیم که امیدوار باشیم، بیشتر از امیدواری مطمئن باید باشیم. آقای میلانی شما چی فکر میکنید؟ منم در این که به قول خانم ساتراپی در مصاحبهشون با لوموند رژیم جسدی بیش نیست، ولی جسدی است که هنوز میتونه صدمه زیاد بزنه. یعنی این تصور که فردا این رژیم میفته به گمان من همونقدر باطله که این تصور که این رژیم موندگاره. این رژیم قطعا رفتنی است، ولی چون رژیم خونخواری است و حاضر به هر قیمتی حتی ایران نیمه سوخته بر وضع خودش ادامه بده، رسیدن به اون آینده دشوار خواهد بود. من در بقول مارکسیست ایتالیایی که جامعه دولت مدنیش کتاب خیلی معروفی است، میگفت که تو زندان میگفت من در قلبم خیلی نومیدم ولی در مغزم بسیار امیدوارم. من دقیقا همین حال دارم. من اضطراب فردای ایران رو دارم ولی تردیدی ندارم که نش موندگار نیست. بسیار خیلی ممنون. اگر که اجازه بدید من سوالا رو بخونم یه ذره. یکی از پیام ها میگه که با سلام و احترام خدمت خانم ساتراپی و دکتر میلانی و من ممنون بابت این نشست پربار. متاسفانه امکان خانم ساتراپی کنم مال شماست. میگه امکان دانلود کتاب به دلیل محدودیت برای ما هست. لینک رو در صفحه اینستاگرام خودتون هم بذارید. نه ببخشید خودم جواب میدم. هممون قرار بذاریم تو لینک اینستاگرام. آقای میلانی خواهند گذاشت، خود خانم ساتراپی خواهند گذاشت، دانشگاه استنفورد خواهند گذاشت، خود منم خواهم گذاشت. جان من گذاشتم. من لینک روی کتاب روی صفحه گذاشته خانم ساتراپی. قبل از شما قبل از اینکه برنامه شروع شه به محض که من بگم همین وسط هم تمرکز آماده کردم در حالی لینک گذاشتم بودم. نه لینک ولی الان یه دونه پیام از یه دوستم اومد که انقدر دانلود زیاده که فعلا یه خورده فکر میکنم لینک داغ کرده، بعد یه خورده صبر بکنم، ولی روی صفحه اینستاگرام من هست، میتونن برن دانلود بکنن. بسیار خوب، خیلی ممنون. آقای میلانی یه پیام یه سوال دیگری اومده که فکر میکنم در ادامه همین صحبتی که شما داشتید میکردیم. پرسیده که به نظرتون دیر نمیشه؟ کشور داره روز به روز نابودتر میشه، از قافله پیشرفت داریم جا میمونیم، چه باید کرد؟ هر روزی که این رژیم بمونه یک روز دیره برای رستگاری ایران. قطعا نمیتونه. من فکر میکنم هر روزی که این رژیم میمونه یک گام بزرگ به عقبه
ولی دوباره من به همون امیدواری خرد تاریخی چیز میکنم. وقتی یک رژیم این همه به ذلت افتاده، من همین صحبت‌های خانم نرگس محمدی رو از زندان، پیام نرگس محمدی رو از زندان میخوندم، میگه این رژیم در حضیض ذلت، مردم در آغاز اوج قدرتن، یک کسی است که دستش زیر ساطور این رژیمه. و دوباره در تایید حرف خانم ستراپی، فقط هم عرفی مسلکان نیستن مثل نرگس محمدی. فائزه هاشمی هم که تو زندانه میگه این کار تمومه، این رژیم نمیتونه. آقای تاجزاده هم که تو زندانه یه وقتی معاون وزیر اینا بوده، گفته دیگه ولایت فقیه مرده، تموم شد، بریم یه فکر دیگه بکنیم. به همین خاطر هر روز که این بمونه زیانه برای ملت ایران. ولی ملت ایران هم ملت شگفت‌انگیزیه. میگم این همه بلایا رو پشت سر گذاشته و ققنوسوار هر بار خودش رو ساخته. این بار الان 60% فارغ التحصیلای مملکت زنان هستن، مهندسینی که در ایران هستن، طبیبایی که به رغم این نکبتی که اینا در دانشگاه ایجاد کردن وجود دارن، و 5-6 میلیون ایرانی در خارج که یک سرمایه علمی، مالی، هنری، مدیریتی عظیمی داره و بخش عمده اینها منتظرن که بیان ایران رو نجات بدن. ایران رو به زودی، به سرعت میشه از دست این نکبت نجات داد. خارج کشور ایران به گمان من دقیقاً برای بازسازی ایران نقشی رو بازی خواهد کرد که یهودیای جهان برای اسرائیل بازی کردن در 1949. حتی اگر بر نگشتن به اسرائیل، که اکثریتشون بر نگشتن، تونستن کمک بکنن که اسرائیل به سرعت اقتصاد خودش رو رشد بده. ایرانی ها هم حتی اگر بر نگردن، این صدها هزار ایرانی موفق، این صدها میلیارد دلار ثروتی که در دست ایرانی‌های مهاجر هست، ساخته خود ایرانی‌های مهاجر هست، اینا سرمایه برای اون گذاره که هر روز دیرتر باشه به ضرر ملت، ولی امید برای بهبود به گمان من و برای پر کردن حفره‌هایی که این رژیم ایجاد کرده زیاده. خیلی متشکرم. سوال مشابهی داریم، حالا اگر که خواستید میخواید کوتاه‌تر جواب بدیم، من اینکه تقریبا نیم ساعت به پایان برنامه مونده، ولی خب حالا اگر سوالا بیشترم بود بازم میمونیم. خانم ستراپی میپرسن که آینده این انقلاب از نگاه مهمانان برنامه چی پیش بینی میشه؟ حالا اگر آقای میلانی نکته بیشتری داشتن که به پیش بینی پیشینشون اضافه کنن که حتما خواهیم شنید، ولی شما چی فکر میکنید؟ ببینین، من اگر نقطه نظر احساسی اگه بذاریم کنار، این نیستش که من خواب و رویای خودم و واقعیت میدونم و مثلا رویای من این هستش که ایران آزاد بشه و به این دلیل این نیست. این نتیجه یک آنالیز ژئوپلیتیک هستش. وقتی که شما تمام یعنی تمام چیزا رو در کنار همدیگه میذارین، میبینید که این رژیم نمیتونه که بمونه. وقتی که شما توی جامعه هستین که 60% فارغ التحصیلاتش زن هستن، وقتی شما توی جامعه هستین که بیشتر از 80% جامعه یه حکومتی نمیخواد، وقتی توی جامعه هستین که تمام جوانای این مملکت مدرن هستن و یک حکومت قرون وسطایی که متاسفانه ابزار نوین داره ولی به هر حال طرز فکرش قرون وسطایی هستش، همه اینا رو که در کنار همدیگه بذارین، تمام وقایعی که در از این 44 سال هست در کنار همدیگه بذارین و نقطه عطف، نقطه متبلور شدن این که قتل ژینا مهسا امینی بود، در واقعیت این هستش که این موندگار نیست. و اون چیزی که من توی روزنامه لوموند گفتم، من باور دارم جمهوری اسلامی ایران مورد یک نشه، ولی یک نشه هستش که هم طاعون داره، هم وبا داره، هم سیاه‌سرفه داره. دست بهش بزنیم مریض میشیم. دو حالت داره: یا باید لباس پلاستیکی کامل هممون داشته باشیم که بتونیم نشه رو هل بدیم، یا باید سعی بکنیم که این نشه به خشک و پودر بشه که دیگه مصری نباشه. یعنی بسیار در نتیجه در کوتاه مدت، من مثل دکتر میلانی هستم، در کوتاه مدت واقعا من بسیار نگرانم، برای که اینا برای اینکه به قدرت بمونن هر کسی رو که بتونن خواهند کشت. برای اینکه میگم ایرانی بودن و ایرانیت و انسانیت و اینا اصلا معنی نداره، ولی در دراز مدت بسیار امیدوارم. و دراز مدت وقتی که میگم دراز مدت تاریخی نیست،
ماجرای نمیدونم 10 سال اینا نیست. امیدوارم هر چه زودتر بهتر. ولی من از اولش همیشه گفتم، من گفتم پارسال به ماما گفتم اینا 44 سالشون رو جشن گرفتن، فکر نمی کنم که 50 سالشون رو بتونن جشن بگیرن. هنوز هم میگم. بسیار خوب. همین الان که داریم صحبت میکنیم خبر فوری آمده، معترضان در تهران پارس تهران به خیابان ها آمدند. پیش از این هم خبر از حضور مردم و شعارهای علی خامنه‌ای در خیابان های عراق بود. ساعتی پیش در کرمانشاه مردم در خیابان بودند، نیروهای سرکوب به مردم حمله کرده بودند. اینها تازه ترین خبرهایی است که از ایران آمده. همین الان ساعت فکر میکنم نزدیک 8 شب اگر اشتباه نکنم در ایران، درسته؟ 10 شب. بله. و توی تهران، در تهران پارس فریاد مرگ بر دیکتاتور سر دادند در روز 25 شب 25 شهریور ماه که سالیاد مهسا امیری است. آقای میلانی، در ادامه بحث نگاهی به آینده چیزی دارید که شما اضافه بکنید یا من برم سراغ محور؟ نه، من چیزی خانم ساچاپی، به در ارتباط با اون بخشی که گفتیم فمینیستای غربی یه ذره دورن از واقعیاتی که داره میفته و همچنین تصور زن ایرانی قوی دیدن براشون سخته، میگن که نمیشه باشون صحبت کرد، نمیشه متقاعدشون کرد، نمیشه یادشون داد. ببینین اگه من بخوام اگه یعنی من احتیاج دارم که 100 تا زندگی 110,000 تا زندگی باید داشته باشم که بتونم همه آدمای احمق رو بتونم نااحمق بکنم. یعنی این یه کار هر روز است. یعنی از ساعت 6 صبح تا ساعت 12 شب من باید یک نفس حرف بزنم که بتونم همه اینا رو به راه مستقیم هدایت بکنم. والا ما تلاشمون رو میکنیم، حرف میزنیم، ولی خب بدونین آدم حرف میزنه آخه یکم باید گوش شنیدن داشته باشه. ببینین علاوه خصوص توی جامعه غربی خیلی با جامعه ما خیلی فرق میکنه. ببینین جامعه ما چرا شعر در ایران خیلی مهم هستش، برای که ما یه خورده این بینابین هیچ چیزی معنی، هر چیزی یعنی چی میگن، چی بهش میگن، relative، چی میگن، نسبی. به نسبت یه چیزی هستش. مثلا در فرانسه خیلی اینا منتالیتهشون منتالیته یه چی میگن، طرز فکرشون خیلی دکارتیه، هر یه دونه مکعب درست میکنن، این هست ایران. حالا این تصمیم گرفتن من بعد 10 سال زور بزنم تا این کسی که این مکعب رو درست کرده، جای زن ایرانی رو درست کرده، بتونم این مکعب رو بخوام عوض بکنم. الان یواش یواش فهمیدم مثلا 23 سال پیش وقتی کتاب پرسپولیس داریم میکنین دیگه خانم ساچاپی، هر کسی این کتاب شما رو ورق میزنه تصورش از حجاب و فرهنگ در جامعه ایران خیلی عوض میشه. تصورش از مهمانی، جامعه‌ای که حکومت میخواد و جامعه‌ای که مردم دارن زندگی میکنن. یه بخشش داریم راجع به ماه رمضان حرف میزنیم، مردم نشستن دارن غذا خواهش که روزه نمیگیره، حکومت تو خیابون تلویزیون رو برده به مردم میگه خیلی خوب این سفره افطارتونه. درسته، ولی ببینیم 23 ساله من دارم میگم وقتی کتاب پرسپولیس در اومد 23 ساله من میگم من یه زن استثنایی در یک خانواده استثنایی نیستم. مثل مرجان ها، مثل سیما ها، هزاران، صدها هزار، میلیون ها زن ایرانی هستش که حرف ما رو باور نمیکنه. ولی یه چیزی که اینا نمیتونن بفهمن این هستش که توی این 44 سال این روسری که اینجا بود، شما عکسای سال 58 رو ببینید، عکسای الان رو ببینید، روسری اینجوری میذاشتیم همینجوری سال به سال یه ذره میلیمتر این روسری رفت عقب، نه به خاطر اینکه این ماجرای مد بود و نمیدونم بخواستیم ماجرای ارتباطی نبود، ماجرای این بود که این موی منه نگاه کن، این وجود منه. یعنی ببینید این جمهوری اسلامی ایران انقدر اینا کثیف هستن که حتی یک بچه 6 ساله باید مقنعه سرش بکنه. معنی این چی هستش؟ یعنی یک دختر بچه 6 ساله میتونه ما رو تحریک بکنه. این نشون میده چقدر اینا کثیف هستن. وقتی تو خیابونای تهران پارسال یکی از شعارا بود میگفتن هیستوی هرز توی زن آزاد منم، این واقعیت ایرانی. تو اینو من میفهمم، حالا اینو من بخوام به یه فمینیست مثلا فرانسوی بفهمونم یا اینکه خودش فهمیده که اون دیگه فهمیده بلده، ولی من خودمم بکشم
این احمقا رو خیلی راحت نمیشه عاقل کرد. خیلی کار سختیه. من باید از صبح تا شب فقط همین کارو بکنم. خب من کارهای دیگه هم فکر دارم. کنم سالشون پس گرفتن دیگه، خواستارش رو متقاعد شدن، امکانش نیست. از آقای وحید تعریف کردید، فرید وحید. یکی از دوستان نوشته که اگه لینک چیزی از کارها و کتاب‌های ایشون هست که اشاره کردید، آقای جوان 31 ساله‌ای هستن که به عنوان یکی از نویسندگان این کتاب ازشون استفاده، یعنی همکاری کردن با شما. اگر که هست لینکی چیزی لطفا بفرمایید که بچه‌ها بذارم برای شما باید برین روی توییتر فرید وحید، برای اینکه فرید تمام اخبار ایران رو از در فرانسه، واقعا کسی بود که تمام اخبار رو. آیدیشو میشه خواهش کنم تایپ کنیم برای همکارانی که اینجا هستن تو بخش فنی، آیدی توییترشون رو بذارین که بتونن به اشتراک بذارن کسانی که میخوان ببینن. خیلی متشکرم. آقای میلانی، یه سوال هست در مورد اینکه گفتن لطفاً در اهمیت در مورد اهمیت لزوم دفاع مشروع صحبت کنید. خود شما نظرتون راجع به دفاع مشروع چیه؟ به نظر شما لزوم داره نداره؟ ببینید در این مورد آدمای مختلف صاحب نظر دقت کردن، کتاب خوندن، مقاله خوندن، نوشتن. آقای دکتر ملکی نوشتن، آقای ثابتی نوشتن. ببینید وقتی یه رژیم دائم شما سرکوب میکنه، دائم کتک میزنه، دائم حمله میکنه، عرصه خصوصی براش اهمیتی نداره. این رژیم، یکی از خصوصیات رژیم های توتالیتر دقیقاً همین به رسمیت نشناختن عرصه خصوصیه. این رژیم هیچ عرصه خصوصی قائل نیست. نه جسم زن رو عرصه خصوصیش میدونه، فکر میکنه مردا حق دارن تعیین تکلیف بکنن چقدر موی سرش بیرون باشه، سقط جنین بکنه یا نه، چند تا همسرش میتونه زن دیگه داشته باشه. یعنی یک ابتذالی رو در دخالت در عرصه خصوصی، در عرصه خارجی هم که در هر جایی احساس میکنن حق دارن حمله بکنن. هر غلطی دلشون بخواد فکر میکنن میتونن بکنن. از خودشون میگن یکی از فرمانده های سپاه گفت که 5000 نفر از زندان در آوردن، مسلحشون کردن، موتور بهشون دادن، انداختنشون جون مردم. در همین چند روز اخیر خوندیم یه عده ورزشکار رو استخدام کردن، موتور دادن، باتون دادن، میندازنشون به جون مردم. خب در مقابل این مردم واضحه که دفاع میکنن. مردم خیلی واقعا درایت کار کردن که تا به حال دقیقاً در حد همین دفاع مشروع از عرصه خصوصی و از حق انسانی. تو حق داری تو خیابون راه بری و یک لات مسلحی به تعرض نکنه. و هر روز که اینا بیشتر توحششون رو زیادتر کنن و به نظر منم زیادتر خواهند کرد، لزوم دفاع مشروع از عرصه خصوصی به نظر من بیشتر خواهد شد. اینا فرصت نمیذارن، اینا فضا نمیذارن برای اینکه، یعنی واقعا دوباره خود حرفای مرجان عزیز، اینا هر راهی رو برای گفتگو بستن، هر امکانی که برای اصلاح این وضع وجود داشت بستن. مردم به خاتمی رضایت دادن، نذاشتن. حتی به روحانی دور اول گفتن شاید حالا این آخونده بیاد یه کاری بکنه، دیدن نمیشه. اون دستگاهی که هست، این مفهوم ولایت فقیه هست، راه رو بسته. خودش اون تصویری درخشانی که تو کتاب مرجان هست که یه تصویری از خدا هست و یه خامنه اینجاست، خودش جل الله میدونه. تو این فضا نمیشه اصلاح کرد و هر روز که اصلاح ناپذیری بیشتر روشن بشه، امکان تعرض بیشتر، امکان خشونت بیشتر هم بیشتر میشه. بسیار خوب، خیلی متشکرم. خانم ساشافی، دوستی نوشتم سلام، من بیتا هستم، ساکن اسپانیا و دانشجوی دکترای ترجمه. برای ترجمه کتاب به زبان اسپانیایی با عشق و افتخار در خدمت خانم ساشافی هستم. اینم مترجم اسپانیایی تونم پیدا شد. خیلی ممنون، ولی فکر میکنم که متاسفانه کتاب به اسپانیایی ترجمه شده، برای اینکه ما بیتا جان کتاب بعدی ایشالله. مرسی بیتا جان.
دوست دیگری نوشته که میشه بپرسین چطور میشه از کودتای سپاه جلوگیری کرد؟ کی میخواد جواب بده؟ این برای آقای میلانی. من گفتم شما بخش سپاه نوشتین تو کتابتون، شما جواب بدید. نه این دیگه خیلی دیگه این سیاسی، در این حد دیگه سواد ندارم آقای میلانی. اولا به یک معنا سپاه کودتا کرده. سپاه الان عملا قدرت رو در ایران در دست گرفته، قدرت اقتصادی رو در دست گرفته، قدرت اجتماعی رو در دست گرفته. هر فیلمی تقریبا در ایران میاد، هر برنامه موسیقی یه ورش به سپاه بستگی داره، تصمیمات سیاسی رو هر روز سپاه میگیره. به همین خاطر کودتای به نوعی کودتا به نظر من انجام گرفته، ولی ممکنه سعی بکنه، احتمال هست ممکنه سعی بکنه به خصوص بعد از مرگ آقای خامنه‌ای که قدرت مستقیم در دست بگیره. مثلا یه چیزی شبیه به پاکستان موندگار نیست، برای اینکه تنها راه نجات اقتصاد ایران و اجتماع ایران یک دموکراسی است، یک دموکراسی عرفیه که میتونه مسائل اقتصادی ایران رو با کمک داخل و خارج، مسائل فرهنگی ایران رو، مسائل قومی ایران رو حل بکنه. به همین خاطر سپاه هم اگر این توهم رو داشته باشه که میتونه قدرت رو بگیره بعد از خامنه‌ای و ایران رو پاکستان بکنه، گره برباد میزنه به نظر من. بسیار خوب. من 2 سوال با هم ترکیب میکنم برای اینکه تقریبا در یک راستان. با خانم ساتراپی هم شروع میکنم، ولی آقای میلانی شما هم اگر لطف کنید بعدا نظرتون در موردش بگید ممنون میشم. دوستی نوشتی که برای مقابله با ایجاد آگاهی در جوامع غربی که جنبش زن زندگی آزادی بحثش از اسلام ستیزی جداست، پیشنهادتون چیه؟ چون جوامع غربی به شدت روی بحث‌های مربوط به نژاد پرستی و اینها حساسن. از تاریخ قتل مهسا امینی تا الان متاسفانه مدام میبینیم که افراد جنبش رو اسلام ستیز میبینن. همون بحثی که خود شما اشاره کردید در مورد اینکه بعضی هایی که حتی مترقی هم خودشون رو میدونن ولی چپ هستن اینجوری بهش نگاه میکنن. میگه که من این رو در حوزه آکادمیک زیاد میبینم که فاندها و مشارکت های زیادی درباره ایران رو از لیستاشون حذف کردن به دلیل همین احتمالاً اسلام ستیزی. خب ما با مصیبتاش داریم زندگی میکنیم ولی اونا به هر حال دلایل دیگری دارن. و در ادامه دوست دیگری گفته چطور میشه به سیاستمداران و صاحبان قدرت در دنیای آزاد در راستای قطع روابط دیپلماتیک و اقتصادی فشار آورد؟ والا ما سعی کردیم تا اونجایی که تونستیم، سعی کردیم فشار آوردیم، نمیدونم به نامه نوشتیم، نامه امضا کردیم، فرستادیم، گفتن به چه اتحادیه اروپا رای داد که سپاه پاسداران بشه جزو گروه‌های تروریست. از اون طرف گفتن نه حالا این یه پروسه سیاسی طولانی ما نمیتونیم انجام بدیم. من فکر می‌کنم که ما زیاد نباید به دول غربی و سیاست غربی روی اینا نباید حساب بکنیم. من فکر می‌کنم که ما مردممون خودمون هستیم، مردم ایران هم واقعا مردم شریف و مردم قوی و مردم بی‌نظیری هستن. یادمون نره ما قدیمی ترین کشور دنیا در تاریخ ممتدیم، هیچ کشوری نیستش که قدمت کشور ما رو داشته باشه. به همین دلیل ما خودمون رو داریم و این خودش خیلی. هر یک زن ایرانی مثلا به اندازه اگه بخوام حسابی 4-5 تا زن خارجی میارزه. هر مرد ایرانی هم همینطور. ما خودمون رو داریم و خیلی هم خوبه، کافیه، ولی نمیتونیم روشون حساب بکنیم. ولی آقای میلانی ایسا خیلی خوبی گفتن، روزی که اینا بفهمن که واقعا داره یه اتفاقی میفته، یعنی یه چیزی شده که این اسلام ستیزی یه چیزی به خاطر که رفت میدن اینا به نژاد پرستی. مثلا فکر بکنید یه کسی مثل توماج صالحی، خب خواننده رپه، ما خواستیم یک رپر فرانسوی نیستش که آمده باشه یک کنسرت رپ برای توماج بذاره. چرا؟ برای که بیشتر اینا از آفریقای شمالی میان. فکر میکنن که اگه طرفداری از توماج بکنن دارن فوش میدن به اسلام. اینو چیکار میتونیم بکنیم ما؟ بسیار ببخشید زمان جلسه تقریبا به پایان رسیده. قبل از اینکه زوم ما رو بندازه بیرون اگر موافق باشید من دیگه یه محور پایانی هم تقریبا بدم
برای صحبت از سوالایی که اومده. خیلی خیلی عذرخواهی میکنم که نشد خیلی از سوالایی که هست رو بپرسیم. سوال زیاد اومده. یه کسی برای شما یه پیام فرستاده، خانم ساتراپی، نوشته که دوست من 40 سالمه، کل زندگیم یاغی مستقل و آزاده بودم، بچه دار نشدم، امروز برای 2 بچه سخت شدم دارم می جنگم. این سوال نیست ولی برای شماست. یکی از همین همجنسای خودتون پیام فرستاده که این زنهای ایرانی که گفتید می جنگند و می ایستند و قوی هستند و رو در روی همه هستند. منم به یاغی 40 ساله میگم که من یک یاغی 53 ساله هستم که به همون دلیل سنتونم بردیم بالا، بعد از اون حرف زدیم به من گفتیم 52 سالمه. ماه آذر میشه 53 سال دیگه روندش بکنیم دیگه. ولی منم همون یاغی بودم و اینقدر همیشه آزادیمو دوست داشتم که به همین دلیل منم بچه دار نشدم، برای که اولین چیز برای من در زندگی، مهمترین چیز آزادیم بود و فکر میکردم که به تنهایی آزادتر خواهم بود. بسیار خوب، خیلی متشکرم. میخواین حالا در حد 1-2 جمله اگر چیزی مونده مایل هستین در میون بذارید. آقای میلانی شما شروع بفرمایید، من با خانم ساتراپی تموم بکنم و بعد ما با ترانه شروین حاجی پور تموم بکنیم این برنامه رو، که یادی بکنیم از همه اون آرزوها و رویاهایی که برای انقلاب زن، زندگی، آزادی دونه دونه مردم نوشتن و از مجموع اون چند 10,000 توییتی که آمد شروین این ترانه رو نوشت. بفرمایید. من تنها نکته‌ای که میخوام بگم اینه که واقعا در مقابل زنان ایران که در این 44 سال طور اخص و در طول تاریخ طور اعم برای آزادی و برابری جنگیدن، سر تعظیم فرود میارم. میدونم که آزادی اونها آزادی من هم هست. تا وقتی که زن در جامعه آزاد نباشه، مرد هم آزاد نمیتونه باشه و به همین خاطر هر مرد ایرانی نه تنها باید از این حرکت دفاع بکنه، بلکه مدیون اون حرکته، برای اینکه آزادی خودش بالمعال بدون آزادی زن متحقق شدنی نیست. و نسل جدید نسل کسانی است که این خانم یاغی که نامه نوشتن و خانم ساتراپی رو داره و آخوند از پس این نسل بر نمیاد. خیلی متشکرم. بسیار خانم ساتراپی. من میتونم بگم که من همه زندگیم خیلی خوشحال بودم که هم زن بودم و هم ایرانی بودم، ولی این نسل جدید با کاری که کردن این خوشحالی تبدیل به یه افتخار کردن. افتخار میکنم که از اون مملکت میام، افتخار میکنم که یک زنم، افتخار میکنم که یک ایرانی هستم و با وجودی که بیشتر از 2/3 عمرم خارج از ایران زندگی کردم، میدونم که هر چیزی که هستم، هر چیزی که خواهم بود، هر چیزی که بودم، همه مدیون ایران هستم. بسیار خیلی متشکرم. در دقایق پایانی هستیم. برنامه بود به در واقع حمایت دانشگاه استنفورد برای کتابی که خانم مرجان ساتراپی زحمت تهیه‌اش رو کشیده بودن و گردآوری با مجموعی از نویسندگان و طراحان و کارتونیست‌های ایرانی و غیر ایرانی. یاد و نام و خاطره ژینا مهسا امینی رو در یک سالی که از قتل او گذشته به دست نیروهای گشت ارشاد جمهوری اسلامی رو گرامی می‌داریم، همزمان با چند صد جان عزیز و زیبایی که در طی خیزش انقلابی مردم ایران به دست نیروهای سرکوب گرفته شد. برای همه شما که حضور پیدا کردید آرزوی سلامتی و تندرستی دارم. با سپاس از آقای دکتر میلانی، عباس میلانی، رئیس مرکز مطالعات ایرانی دانشگاه استنفورد، خانم مرجان ساتراپی، زن خستگی ناپذیری که مدام کار میکنه، همین الان هم میدونم دارن روی یک فیلم دیگر کار میکنن. برای شما هر دو آرزوی موفقیت دارم. برای کسانی که حضور پیدا کردند ضمن سپاس برنامه رو با آهنگ برای از شروین حاجی پور به پایان میبریم. اگر آماده است لطفا دوستان پخش کنید.
برای توی کوچه رقصیدن، برای ترسیدن به وقت بوسیدن، برای خواهرم، خواهرت، خواهرامون، برای تغییر مغزها که پوسیدن، برای شرمندگی، برای بیپولی، برای حسرت یک زندگی معمولی، برای کودک زباله‌گرد و آرزوهاش، برای این اقتصاد دستوری، برای این هوای آلوده، برای ولیعصر و درختای فرسوده، برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سگهای بیگناه ممنوعه، برای گریه های بیوقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره ای که میخنده، برای دانش آموزا، برای آینده، برای این بهشت اجباری، برای نخبه های زندانی، برای کودکان افغانی، برای این همه برای غیر تکراری، برای این همه شعارهای تو خالی، برای آوار خونه های پوشالی، برای احساس آرامش، برای خورشید پس از شبای طولانی، برای قرصای اعصاب و بیخوابی، برای مرد میهن آبادی، برای دختری که آرزو داشت پسر بود، برای زن زندگی آزادی.